دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. سرشو با افسوس تکون داد و گفت چقدر از شماها غافل بودم. گفتم غافل نبودید آقا جان. چاره ای نداشتید. اگر کار نمی کردید که شکممون سیر نمی شد. سقفی بالای سرمون نمیمون. آقا جانم با ناراحتی رفت بیرون و تا صبح بر نگشت. زهرا اما سایش رو دم در انبار دیده بود و میگفت تا صبح پیش پسرا بوده. خلاصه این که بالاخره 13 شد و باید همگی راهی باغ حسین علی خان می شدیم. اول صبح خدم بارو بندیل و بستن و صبح زود همگی راه افتادیم به سمت باغشون. از رشک کمی خارج شدیم به سمت یکی از روستاهای خوش آب و هوا رفتیم. نیمی از مسیر رو با اتوبوس و بقیه‌اش رو پیاده رفتیم. به باغ که رسیدیم در خیلی بزرگی داشت و از توش کلی سر و صدا می اومد. یه نفر رفت خبر داد ما اومدیم و پشت سرش حسین علی خان همراه با زن و بچهش به استقبالمون اومدن. سیاوش خان جلوتر اومد و با آقا جانم دست داد و بعد خواهر بزرگترش اومد پیشمون و ما رو به داخل برد. کنار یه حوض بزرگ آب فرش لاکی رنگی پهن کرده بودن و روش سماور زغالی گذاشته بودن. بساط میوه و شیرینیای مختلف هم به راه بود و چند تا از خدمه فقط در حال پذیرایی کردن از ما بودن. جوونا رفتن سراغ بازی و ما موندیم دور هم. مونس خانم زن حسین علی خان اشاره زد تا واسه من و زهرا میوه بذارن. خانم بزرگ پوکی به قلیونش زد و گفت چکاوک پاشو پسر عمتو ببر مسترا. متعجب به اطراف نگاه کردم تو ببینم با منه یا نه و با انگشت به سینم اشاره کردم و گفتم من ببرمش. بی خیال به روبروش نگاه کرد و گفت مگه چند تا چکاوک اینجا داریم؟ حالت تدافعیش رو که دیدم کلکل و جایز ندونستم. خانم بزرگ حتما دلیلی برای کارش داشت و نباید بهونه دستش میدادم. واسه همین زیر لب گفتم بله چشم و بلند شدم و دست بچه رو که 6-7 سال بیشتر نداشت گرفتم و بردم به سمتی که مونس خانم صدام کرد دخترم مسترا این طرفه. خانم بزرگ لبخند به لب موزیانه به من نگاه کرد و گفت اون پشت شالیکوبیه. چطور مسترا اینجا رو بلد نبودی؟ نگاهم به ساختمون بزرگ ته حیاط که با فاصله زیادی از ما قرار داشت بود و از ته دل چند تا فوش آبدار نثارش کردم. مونس خانم پیش قدم شد و گفت شاید میخواسته از اون طرف ببرتش. برو عزیزم برو بچه اذیته. دست بچه رو گرفتم و رفتم به سمتی که نشون میدادن. بردمش مسترا و خودم هم اومدم بیرون ایستادم. دیدم کسی نیست پشتمو کردم با آدمایی که اون طرف بودن و غر زدم آخه کی مهمونشو میاره تو شالیکوبی؟ بچه که از مسترا اومد بیرون دوید رفت پیش بچه‌های دیگه و من راه برگشت و تنهایی رفتم. دختر جوونی اما با لبخند به من نزدیک شد. خوبی چکاوک جون؟ ممنونم. شما خوبید؟ شکر. میگم یه دقیقه میای کمک از تو خونه لیوانا رو بیاریم؟ بله بفرمایید حتما. دختر جوون جلوتر حرکت کرد و من پشت سرش از لابلای علفای تازه رفتیم تا به ساختمون اصلی رسیدیم. که برگشت و گفت عزیزم توی اتاق یه سینی هست توش لیوانه. شما اونا رو بیار. منم میرم از تو انبار یخ بیارم. اینو گفت و بی معطلی از کنارم رد شد و رفت. با تردید قدم به اتاق گذاشتم و خودمو به سینی مسی بزرگی که وسط اتاق بود رسوندم. و زیر لب غر زدم مگه خدمتکار نداشتین که منو به کار گرفتین؟ که یه دفعه صدایی از پشت سرم اومد. چرا داشتیم؟ برگشتم و سیاوش خانو تو چارچوب در دیدم. به اطراف نگاهی انداختم و ترسیده چشم به جایی که خانم بزرگ دوخته بود دوختم. نکنه منو میدید و حرفی برام در می آورد. سعی کردم به خودم مسلط باشم و با طمأنینه گفتم شمایید؟ بله کارتون داشتم. از خواهرم خواستم شما رو بکشونه به کناری. نمیدونم چرا آوردتون اینجا. بله بفرمایید. چرا به خانوادتون گفتید تو شالیکوبی کار میکنید؟ به بیرون نگاه کردم و الکی گفتم خانم بزرگ داره نگامون میکنه. من باید برم. و خواستم از در برم بیرون اما صد راه هم شد. اینجا اصلا دید نداره. دروغ میاره. لطفاً راستشو به من بگید. همونطور که نگاهمو ازش میدزدیدم گفتم دروغی در کار نیست آقا. ولی من باید بدونم تا کمکتون کنم. تا همین الانشم عموتون حسابی با سوالاش ما رو سردرگم کرده. با ترس براق شدم تو چشماش. لبخند محوی روی لبش نقش بست. عموم چی گفته؟ دائم به اسم نگران بودن از وضعیت شما در زمانی که اینجا کار میکردید میپرسه. از اینکه سرکارگرتون کی بوده؟ کجا زندگی میکنه؟ بی هوا شروع کردم با بازی کردم با پایین موهامو گفتم آخه به اون چه ربطی داره؟ نمیدونم والا. من فعلا جواب سربالا دادم بهشون.
ولی بد نیست شما هم بدونید چیا گفتم که اگه ازتون پرسیدن لو نرید. حیرون بودم از رفتار سیاوش خان و از کارش سر در نمی آوردم. واسه همین اختو هم کشیدم و گفتم من از کجا بدونم راستشو میگید و نمیخواید من لو برم. اگه میخواستم لو برید که همون شب خواستگاری اون حرفا رو نمیزدم. من میخوام کمکتون کنم چون درکتون میکنم. گفتم باور کنید این قضیه برای من بوداره. شما خودتون به پیشنهاد عمو رسول پا پیش گذاشتید. پس باید اولین نفری باشید که میخواست سر از کار من در بیاره. ولی اون از اون شب و حالا هم اینجا و میگید که قصد کمک دارید. اجازه بدید برم، خودم مشکلمو حل میکنم. توی چارچوب در ایستاد و نذاش برم. من از آدمایی که چیزایی برا مخفی کردن دارن خوشم میاد. دست خودمم نیست. خب رشت شهر کوچیکیه و بعید میدونم کسی این قیافه یادش نمونده باشه. با این حرفش یهو جا خوردم و استرابی که میرفت میپیچید توی تنم باعث شد با ناراحتی لب به گلایه باز کنم. شما دیگه هرگز قرار نیست منو ببینید. ذهنتون رو اینقدر آشفته نکنید. اینو گفتم و با دست کنارش زدم و بدو برگشتم پیش خانم بزرگینا. نمیدونم این طلعت پیغامو برای مونس فرستاده بود یا نه. چرا یه جوری رفتار میکردن انگار قراره هنوزم من عروسشون بشم. بعد از اینکه کنارشون نشستم خانم بزرگ رو به مونس گفت مونس خانم، پسر کوچیکتون کجاست؟ اصلا نمیبینمش. چی بگم بالا؟ برای عید بهش مرخصی ندادن. قربونش برم سرش خیلی شلوغه. فیروزه که اونجا نشسته بود گفت وقتشه برای اونم آستین بالا بزنید و زن بگیرید. دیگه خیالتونم راحت میشه. مونس خانم لبخند به لب گفت راستش کسی که بتونه با شرایط زندگی یونس کنار بیاد پیدا نکردیم. هر کسی حاضر نیست دخترشو بفرسته جنوب و از خودش دور کنه. یهو بی فکر پرسیدم مگه چه کاره هستن؟ یکی از خواهراش که سر و زبون دارتر بود به حرف اومد. خانداداشم تو کشتی کار میکنه. زهرا با همون سادگی همیشگیش پرسید یعنی ماهیگیره؟ همه آنچنان به این حرفش خندیدن که یهو به من برخورد. اخ می‌کردم و رومو گرفتم که یهو با سیاوش خان چش تو چش شدم. عجب گیری کرده بودم لابلای این خونه باده. خنده ابلهانه خواهر کوچیکی که تموم شد اشک چشمشو پاک کرد و گفت نه عزیزم، خانداداشم تو نیرو دریایی کار میکنه. زهرای بیچاره حرفش تو نطفه خفه شد و دیگه با کسی حرف نزد. موقع نهار حسین علی خان نشست کنار من و هرچی بهش گفتم بره بالای مجلس بشینه قبول نکرد. حتی به زهرا هم گفت بره اون طرفتر تا مونس خانم کنارم بشینه. بازم خواهر کوچیکه ساکت نشست و دهن گشادشو باز کرد. نیومده بدجور تو دل همه جا شده این عروس خانم. حسین علی خان گفت همه میدونن من عاشق عروس و نوام. این دیگه گفتن نداره. بی توجه به قربون صدقه ها و توجه بی حد حسین علی خانم مونس خانم تو دلم گفتم خدایا مگه طلعت به گوششون نرسونده؟ مگه قرار نبود به همش بزنه؟ پس اینا چرا دارن یه جوری رفتار میکنن انگار فردا روز عقد ماست؟ آقا جانم گلویی صاف کرد. اجازه بدید چکاوک یکم فکرشو بکنه. اینجوری نمگیرتون میشه براش سخته. مونس خانم اما با شوق نگام کرد. چه بگه آره چه بگه نه، من از وجناتش خوشم اومده. مخصوصا که این دختر سختی کشیده است و بیشک قدر راحتی رو خوب میدونه. آقا جانم زیر لب تشکری کرد و حسین علی خانم به همه تعارف کرد تا شروع کنم به خوردن غذا. هنوز یه لقمه تو دهنمون نرفته بود که صدای پای کسی از پشت سر اومد و صدای انکرالاصوات افسانه توی گوشم طنین انداز شد. تا صداشو شنیدم برگشتم سمتش و چشمم از کاسه در اومد. زنی که انگار عروسی آقاش اومده بود. لباس آنچنانی و میزانپلی و چه میدونم. کوفت و بلا مالیده بود به سر و صورتش. اشرف از شادی بلند شد و خواهرشو بوسید و کنار خودش جا باز کرد براش. آبجی جان کجا بودی تا الان؟ میدونی چقدر چشم براتم؟ در حالی که اشرف داشت باهاش تعارفی که پاره میکرد چشم من افتاد به آقا جانم که انگار از خود بی خود شده بود و هوش از سرش رفته بود. خدای من چی بینشون بود که عشقشو به مادرم به کلی از یاد برده بود. آقا بزرگ سرفه‌ای کرد. خوش اومدی افسانه خانم. بفرمایید غذا از دهن میفته. افسانه با اشوه گفت ببخشید دیر شد. تا کارای عمارت مادرمو انجام بدم و بیام طول کشید. مونس خانم با همون لبخند قشنگش نگاش کرد. خوش اومدی افسانه خانم. بفرمایید. حسین علی خان که انگار از این همه تعارف خسته شده بود رو به جمع کرد. تعارفو بذارید کنار. یه لقمه نون خالیه. بفرمایید تا از دهن نیفتاده. و اینطور بود که هر کسی به بشقاب خودش مشغول شد. ولی من از بغض نمیتونستم چیزی بخورم. نمیتونستم آقا جانم رو کنار یه زن دیگه تصور کنم و آروم و قرار داشته باشم. نه، این محال بود.
به زور 2 لقمه خوردم و کنار کشیدم و بعد عذرخواهی کردم تا برم کنار حوض آبی به دست و روم بزنم. چون دیگه جلوی اشکامو نمیتونستم بگیرم و مثل سیل روونه شده بودن رو صورتم. وقتی رفتم اما صدا رو از پشت سرم میشنیدم. خجالت کشید. حسین علی خان، دختره رو معذبش کردید. چرا به این زودی رفت؟ هیچی هم که نخورد. هر کسی نظری داشت و من فقط مشت آب سرد به صورتم میزدم. چی فکر میکردم و بعد از ورودم به خونه آقا بزرگ چی شده بود؟ کاش میشد به خونه داییم برگردم یا به همون خونه روستایی و محقر خودمون. صدای حسین علی خان از پشت سر به گوشم خورد. نگاه کردم، دیدم همه در حال جمع کردن ظرف و ظروف ناهارن و مردا هم در حال صحبت. چشمم به آقا جانم خورد. لبخند به لب به افسانه نگاه میکرد. حسین علی خان تیزتر از این حرفا بود و سری منظور منو گرفته بود. واسه همین اومده بود دنبالم و میگفت این سیر طبیعی دنیاست دخترم. چشممو بالا کردم و به صورت مهربونش نگاه کردم و گفتم ولی آقا جان من عاشق مادرم بود. آقا جان تو. به اینجای حرفش که رسید نفسشو بیرون داد و آروم کنارم نشست. من اون سالا رو خوب یادم دخترم. آخه افسانه دختر خاله منه. با تعجب نگاش کردم. نمیدونستم. پدر 2 سال با افسانه نامزد بودن. متعجب تر از قبل نگاش کردم و زیر لب گفتم محاله. هم پدر دوستمه هم افسانه دختر خالم. چرا باید دروغ بهت بگم؟ ولی آخه مادرم چی؟ مادرت بعدش وارد زندگی سهراب شد. یه چیزایی هست که شاید بهتر باشه تو ندونی. ولی اینجاشو بدون که پدرت بعد از آشنا شدن با زبیده نامزدیشو به هم زد و رفت به روستا. دستمو 2 طرف سرم گذاشتم و به رو خیره شدم. یعنی مادرم نامزدی رو به هم زد؟ نه دخترم. شرایط جوری پیش اومد که به هم خورد. پدرتم پشت مادرتو گرفت. هرچی زور زدم نشد و یه قطره اشک از چشمم افتاد. اومدم سری جمعش کنم. اما از نگاه تیزبین حسین علی خان دور نموند. عروس ما باشی و گریه کنی؟ عمرن نداریم همچین چیزی. با این حرفش خنده به لبم اومد. چون ظاهراً جز رسول و مادرش که دنبال بردن آبروی من بودن، این ازدواج بهترین ازدواجی بود که میتونستم داشته باشم. حتی کمی هم دلم میخواست از خونه آقا بزرگ خارج بشم و آقام رو با افسانه نبینم. با این حرفای حسین علی خان خنده به لبم نشست و تو دلم به این فکر کردم که جز رسول و مادرش که دنبال بردن آبروی من بودن، هیچ ایرادی تو این ازدواج وجود نداشت که هیچ. به ظاهر خیلی هم ازدواج خوب و میمونی بود. واسه همین همونطور که روبرومو نگاه میکردم گفتم حسین علی خان، ممنونم از محبت شما، اما لطفاً اینقدر منو عروس صدا نزنید. چرا؟ مگه چی دیدی تو پسرم؟ هیچی. من آقا بزرگ که متوجه صحبت ما 2 شده بود از اون طرف صدام کرد. چکاوک آقا جان، بیا با جوونا برو یکم بازی کن. از خدا خواسته عذرخواهی کردم و از پیش حسین علی خان رفتم کنار پدر بزرگ ایستادم و بی معطلی آروم زمزمه کردم آقا بزرگ، چرا نگفتید افسانه نامزد پدرم بوده؟ با تعجب نگام کرد. کی بهت گفت؟ خودم فهمیدم. نامزد بودن ولی نشد. اصلا چه اهمیتی داره؟ اهمیت داره آقا بزرگ. اگه نشده و مشکلی هم نبوده پس چرا الان ولمون نمیکنه؟ مگه به هم نخورده؟ مگه نه اینکه آقا جانم اونو دوست نداشت و مادرمو میخواست؟ آقا بزرگ دستی به ریشش کشید و نگام کرد. مسائل از چیزی که تو فکر میکنی پیچیده ترن. به این راحتی ها نیست که میگی. کلافه از اون همه سردرگمی گفتم آقا بزرگ، من که نمیدونم در گذشته چی بوده و چه اتفاقایی افتاده. کسی هم که حاضر نمیشه برام توضیح بده. پس لطفاً بذارید من برگردم به روستای خودمون. من از اینجا بودن هیچ احساس خوبی ندارم. تحمل دیدن آقا جانم رو هم تو این وضعیت ندارم. آقا بزرگ زیر لب گفت خودم یه فکری براش میکنم. جوری گوش آقا تو میپیچونم که به خوابش هم ندیده باشه. حالا تو بگو ببینم حسین علی خان چی کار داشت باهات؟ هیچی آقا بزرگ، همش منو عروس صدا میزنه، اصلا هم خوشم نمیاد. بهش گفتم دیگه نگه. لبخند رضایت روی لبش نقش بست. از همینت خوشم میاد که بلدی خوب گلیم خودتو از آب بکشی بیرون. ولی چرا ازشون خوشت نمیاد دخترم؟ بهترین خانواده این شهر اومدن واسه تو. همه دخترای شهر آرزوشون حسین علی خان در خونه‌شون رو بزنه. گفتم چون پای خانم بزرگ و عمو رسول وسطه. دخترم، اونا از این کارشون یه قصد دیگه داشتن که مطمئنم تو شکست خوردن. حالا هی چپ میرن و راست میان دنبال اینن که بهونه جور کنن و به همش بزنن. حدس میزنم رسول یکی از پسرای خودشو بفرسته جلو تا اون خونه رو از شنگ در بیاره. مال دنیا واسه اینا بیشتر از هر چیزی اهمیت داره.
اینو از من بشنو که یه عمر دارم با خانم بزرگ و این پسرام زندگی میکنم. مستحصل نالیدم. آخه مگه یه خونه چقدر ارزش داره؟ دختر خوب، مگه تو عقل نداری؟ 1 هکتار فقط زمینشه. بهترین جای روستاست. خونه ی اربابی وسطشه. فکر کردی یه خونه فکستنی به درد نخوره؟ گفتم آقا بزرگ، نمیشه ازم پس بگیرین؟ نه دیگه، نمیشه. باید تاوان تموم دروغاشونو بدن. تموم سالایی که پدرت رفت کارگری و شما گرسنگی کشیدید و شبا سر گرسنه رو بالش گذاشتید. با اون جدیتی که آقا بزرگ گفت دیگه حرفی نمون. واسه همین زیر لب زمزمه کردم نمیدونم، هر جور خودتون صلاح میدونید. سپردم از فردا چند تا کارگر بیان دور خونه شما رو دیوار بکشن. یه راه هم بهتون میدم. میخوام از اهالی عمارت جداتون کنم. از این حرف آقا بزرگ نور و امید به قلبم تابید و خوشحال شدم که دیگه مجبور نیستم هر روز قیافه این نحس اونا رو ببینم. واسه همین خوشحال و سرمست به جمع جوونا پیوستم. سردار و منوشه لابلای پسرا ایستاده بودن و من و زهرا و آقا بزرگ با آقا جانم و عمو عیسی و عمو رسول توی گروه روبروشون ایستادیم. اول پسرا بودن. بعد از اونا هم نوبت ما شد و رفتیم وسط. توپ افتاد دست سردار و اونو کوبید تخت شکمم. اونقدر ضربه محکم بود که چشمم سیاهی رفت و افتادم روی زمین. آقا بزرگ سرش فریاد کشید، ولی دیگه دیر شده بود. هر دوتاشون فلنگو بستن و در رفتن. توپ لعنتی اونقدر سنگین بود که برای مدتی اصلا نمیتونستم حتی نفس بکشم. روی دستای آقا جانم به سمت جایی که زنا بودن هم شدم. دورم پر از آدم شد و صداهاشون رو میشنیدم که هر کسی چیزی میگفت. یه نفر آبقند ریخت توی حلقم و یکی دیگه سرم رو روی پاهاش گذاشت تا اینکه بالاخره کم کم تونستم چشمامو باز کنم. همه بودن جز اون 2 برادر جونورم. میدونستم بالاخره انتقام دعوای اون روز از من میگیرن. اما فکر نمی‌کردم اونجا اونم وسط بازی. بعد از اون ماجرا پتو دورم پیچیدم و نشستم یه گوشه. زهرا هم کس کرد کنارم. هنوز دقایقی نگذشته بود که زهرا به روبروش اشاره کرد. چکاوک، نگاه کن، سیاوش داره میاد سمتمون. هنوز حرفش تموم نشده بود سیاوش به ما رسید و خواهرشو فرستاد جلو. چکاوک جون، سیاوش میگه امشب قراره منزل ما بخوابید. از جا پریدم. برای چی؟ لبخندی با شرمندگی زد. آقا جانم از آقات خواهش کرده تا پسرا پیدا نشدن اینجا بمونید. خانم بزرگ سری خودش رو انداخت وسط. دستتون درد نکنه، اما نیازی نیست. دخترا با من میان عمارت. سیاوش یه قدم جلوتر اومد. شرمنده، اما این خواست خدا آقا بزرگ بوده. خانم بزرگ سکوت کرد و من که جز آقا جانم و آقا بزرگ هیچ کسی رو تو عمارت نداشتم. از طرفیم یادآوری دزدی که اون شب اومده بود سراغم مو به تنم سیخ می‌کرد. تصمیم گرفتم منزل حسین علی خان بمونم تا اینکه برگردم لابلای اون آدمای خطرناک که یه بار قصد جونمو کرده بودن. هوا که تاریک شد باغ حسین علی خان خلوت شده بود. مونس خانم کمک کرد تو اتاقی دراز کشیدم و سیاوش خان یه پرستار آورد بالای سرم. زن چند تا جای شکممو فشار داد و به کبودی‌های روی شکمم دست کشید و بعد لباسمو پایین زد و همون موقع تقه‌ای به در خورد. زهرا گفت بله. صدای سیاوش بود که میگفت کارشون تموم نشد. مونس خانم به جای زهرا جواب داد پسرم اجازه بده پرستار کارشو بکنه. چرا اینقدر هولی؟ بعد از کمی معاینه و سوال و جواب نشستم سر جام و زهرا هم رفت رو برای سیاوش باز کرد. بعد از اومدنش پرستار گفت چیزی نشده، یکم کبوده فقط. تا چند روز دیگه انشالله خوب میشن. سیاوش اما با نگاه نگرانش به چشمام زل، ولی من دیدم حتی بعد از یه روز بعضیا مردن. مونس خانم هراسون گفت پسرم دور از جونشون. گفتم اما من خوبم. همون موقع زهرا گفت اگه میشه یه اتاق به ما نشون بدید یکم استراحت کنیم تا فردا. مونس خانم دستی به بازوی زهرا کشید. عزیزم امروز خیلی اذیت شدید. شما چند سالته؟ زهرا سرشو زیر انداخت و گفت 14 سال. پرستار که حالا وسایلش رو جمع کرده بود همونطور که بلند میشد رو کرد به سیاوش خان. نگران نباشید سیاوش خان. اونایی که مردن ضربه سنگینی بهشون خورده. یه ضربه با توپ اونم با این کبودیه سطحی اصلا مشکلی ایجاد نمیکنه. خواهر کوچیکه سیاوش که توی اتاق پیشمون بود و تا اون موقع ساکت بود جلوتر اومد. میگم در آینده براش مشکلی که پیش نمیاد. پرستار با تعجب نگاش کرد. از چه نظر؟ بچه و این جور چیزا. سیاوش خان نوچی کرد و با اخم و غضب به خواهرش شش دوخت. مونس خانم هم لب کشید و گفت اول سلامتی خودش مهمه پریشهر جان. این سوالات چیه؟
پریچهر اما دست بردار نبود و میگفت میدونم مادر جان، ولی خب خواستم بدونم اگه مشکلی پیش میاد قابله بیاریم بالا سرش. سیاوش کلافه دستی به موهاش کشید. پریچه بس میکنی یا نه؟ ناراحت به سمت بالا پوشم رفتم و گفتم لطفاً یه گاری خبر کنید، ما میریم امارت آقا بزرگم. زهرا بازومو کشید و گفت این وقت شب آبجی؟ آره عزیزم، نگرانم و دلم آروم و قرار نداره. شاید پسرا برگشته باشن امارت، بهتره ما هم برگردیم. مونس خانم دست باچه اومد سمتم و مهربون دستامو گرفت و گفت نگران برادرتی، بهت حق میدم. اما گفتم بله مونس خانم، نگران برادرام هستم. اون دوتا خیلی کله شقن. آقام و آقا بزرگ نمیدونن که چه کارایی ممکنه ازشون سر بزنه. سیاوش سری تکون داد. اما نظر منو بخواید میگم نباید برید. بالاخره آقاتون و آقا بزرگ خودشون این مشکل رو یه جور حل میکنن. بهتره همه چیزو بسپارید به اونا. همونطور که سیاوش خان پرستار رو راهنمایی میکرد تا بره، مونس خانم منو هدایت کرد که بشینم. خودش هم کنارم نشست. ببخشید اونو میپرسم دخترم، اما شنیدم پدر بزرگت خونه ی روستا رو به نام تو زده. نالیدم. کاش نمیزد. تمام مشکلات من از همین خونه است. میگم بیرون نرو چون خطرناکه. تنها نمون، مراقب اطرافت باش، چون ممکنه یکی قصد دزدیدن تو بکنه. عین آقام که دزدیدنش. حالا هم که برادرامو با هم چپ کردن. اصلا نمیدونم کی به این دوتا گفت من خونه گرفتم از آقا بزرگ که حالا این دوتا هم واسه من شاخ بشن. مونس خانم آروم دستشو روی دستم کشید. من سالهاست این خانواده رو میشناسم. حتی قبل از تولد تو. اینا مشکلاتشونو به بهترین نحو حل و فصل میکنن. اگر بهت گفتن اینجا بمونی در حالی که میتونستی راحت بری امارت پیش مادر بزرگت، یعنی قرار کارای مهمی انجام بدن و نمیخوان نگران شما دوتا خواهر باشن. حرفش تموم نشده بود که پریچهر اومد داخل. آقا جون اومد مادر جان. و پشت صدای حسین علی خان اومد که میگفت چطور این دختر ما؟ پریچهر چشم و ابروی اومد و سری کش کرد و گفت نمیدونم. گفتن حالشون خوبه آقا جون. خدایا من نیومده داشتم تو این خانواده هم دشمن پیدا میکردم. نگاه پریچهر رو اصلا دوست نداشتم. حرکاتش یه جوری بود. نگاه با التماسم و به حسین علی خان دوختم که گلویی صاف کرد و گفت ببریدشون به اتاق مهمون. میگم شامشونو همونجا بیارن. زیر لب تشکری کردم و با اکراه قدم به اتاق گذاشتم. در حالی که صدای مؤاخذه شدن پریچهر رو میشنیدم. هم سیاوش از دستش عصبانی بود، هم مادرش و مونس خانم. بالا پوشم و انداختم گوشه اتاق و نشستم کنار زهرا و گفتم چقدر این پریچهر نچسبه. خواهر شوهرت دیگه، واسه همین ازش خوشت نمیاد. گفتم تو هم پاک داری ما رو به اینا میچسبونی یا؟ بابا کی گفته من قراره عروس اینا بشم؟ زهرا شیطون نگام کرد. خب قراره بشین. اصلا هستی آبجی. ببین چجوری هوا تو دارن. حتی مونس خانم. این حرفو که میزد احساس میکردم بغض گلوش رو گرفته. واسه همین گفتم حالا تو چرا بغض کردی؟ اشک از گوشه چشم چکید و من چقدر دلم براش سوخت. و گفتم دلت برای مادر تنگ شده؟ خیلی زیاد. لابد مونس خانم واسط مادری میکنه. نگاهی بهش انداختم. ویل کن بابا. کی جای مادر آدمو میتونه بگیره؟ چه میدونم آبجی. اصلا حال خوشی ندارم. تو هم سوالای عجیب میپرسی. زهرا من هیچ جا قرار نیست برم. همینجا بر دلت هستم. خیلی خوب باشه، تو درست میگی. والا اینا همین الانم که عاقد نیوردن تا تو رو عقد کنن واسه من جای تعجب داره. اینقدر که اینا همه خواهانن. حرفش تموم نشده در اتاق کوبیده شد و زنی با سینی غذا وارد شد. یکی دو لقمه در سکوت خوردیم و بعد از جمع شدنش سوشکوله ها فن کردیم. زهرا به سرعت به خواب رفت، ولی من خواب به چشمم نمی اومد. اون روزا نگرانی داشت تبدیل به جزء جدا نشدنی از زندگیم میشد و من از این وضع هیچ راضی نبودم. نیمه های شب صدای برخورد سنگریزه به شیشه پنجره منو به خودم آورد. از جا بلند شدم و با دلهوره پرده رو کنار زدم و با دیدن سیاوش خان پشت پنجره یهو یکه خوردم. پرده رو کنار کشیدم و آروم از در خارج شدم. همه جا تاریک بود و هیچ صدایی جز جیرجیرک‌ها به گوش نمی رسید. به محضی که بهش رسیدم گفتم شمایید؟ ترسیدم. بله منم. نگرانتون بودم. خوبم. گفتم که نگران نباشید. نمیتونم. چیو نمیتونید؟ اینکه نگرانتون نباشم. کفری از اینکه اون ساعت شب اومده بود حال منو بپرسه گفتم سیاوش خان. یه بار دیگه هم گفتم، دوباره هم میگم. این ازدواج سرگرفتنی نیست.
وقتی رازتو بفهمم یا خودت بیای و بهم بگی، اون وقت شاید بشه. مستاصل نگاش کردم. این همه دختر توی این شهر بری سراغ یه نفری که هیچ گرفتاری تو زندگیش نداشته باشه. بی توجه به حرفام با اون چشمای سیاهش زور زد تو چشمام. یه کاری میکنم خودت بهم بگی چرا مایل به ازدواج من نیستی. روکو بی پرده گفتم یه دلیل بزرگش اینه که پای خانم بزرگ و عموی بزرگم وسطه و اونا در حال حاضر خیر و صلاح منو نمیخوان. در حالی که دلخوری رو تو چشماش میدیدم گفت یعنی از نظرتون من عیب و ایرادی دارم که منو معرفی کردم به شما؟ چه میدونم، شاید. من که خبر ندارم. کلاف دستی به موهاش برد. پس چرا به دروغ گفتی پیش من کار میکردی؟ تا کی میخواید این سوال تکراری رو بپرسید سیاوش خان؟ ولم کنید، بذارید با درد خودم تنها بمونم. نفسشو کلافه فوت کرد. به هر حال من برای معذرت خواهی اومده بودم. گفتم برای چی؟ به خاطر رفتار خواهرم پریچه. نباید اون حرفا رو میزد. نه مشکلی نیست. خصوصا وقتی قرار نیست. حرفمو قطع کرد و عصبی گفت میشه اینقدر این جمله ناامید کننده رو تکرار نکنی؟ قرار نیست چی؟ حوصله بحث باهاشو نداشتم و گفتم هیچی، شبتون بخیر و رفتم داخل و درو بستم. اما تون صداش، عصبانیتش، اون موهای افشونش توی باد، رگ گردنش که موقع هرس خوردن برم میکرد، یه لحظه از جلوی چشمم کنار نمیرفت. حتی فردای اون روزم نمیتونستم ثانیه‌ای به این چیزا فکر نکنم و تمام مدت صبحونه فکرم درگیر بود و مونس خانم انگار خوب فهمیده بود که پرسید چیزی شده دخترم؟ به جای خالی سیاوش نگاه کردم. چرا نیومده بود؟ لابد از حرفا و بد محلی دیشب من ناراحت شده بود که البته حقم داشت. به خودم نهیب زدم و گفتم با اون گذشته‌ای که داری بایدم دنبال یه شوهر در خور بگردی. تو دلت نخواد با پسر حسین علی خان وصلت کنی؟ کی دلش بخواد؟ آهی کشیدم و گفتم راستش مونس خانوم، راستش نگران پدر و برادرامم. هیچ خبری ازشون ندارم. حسین علی خان لبخندی زد. پیغام فرستادن که زور یه نفر میاد دنبالتون. اون وقت برمیگردید خونه. زهرا با سوق گفت خدا رو شکر، پس پیدا شدن و مشکل حل شده. حسین علی خان جرعه‌ای از چایش نوشید. فکر کنم برادراتون رو فرستادن برن سربازی، اما از مرخصیشون هنوز مونده بود. میدونم دخترم، اما آقا بزرگتون اینجور صلاح دیدن. بله درست میفرمایید. ممنون از مهمون نوازیتون. این یکی دو روز خیلی اذیت شدید. مونس خانوم اخ میکرد. این حرفا چیه دخترم؟ اینجا خونه خودته. اتفاقا در کنارتون به ما خیلی خوش گذشت. در حالی که روی صورتم لبخند نقش بسته بود، از درون با عصبانیت گفتم کاش این همه محبت، این جمله های یک معنی، این دوست داشتن بی خود یه جایی تموم میشد. چون یه روسپی بی سر و پا لیاقت همچین خانواده‌ای رو نداره. ولی برعکس دلم به زبون گفتم ممنون از لطفتون. ما هم در کنار شما خیلی بهمون خوش گذشت. امیدوارم بتونیم براتون جبران کنیم. اینا رو گفتم و زهرا هم تشکر کرد و از اتاق بیرون رفتیم تا بالاخره بیان دنبالمون و بتونیم از اونجا برگردیم عمارت. بعد از ظهر همه چیز برگشته بود به حالت عادیش و به عمارت آقا بزرگ برگشته بودیم. در حالی که تمام عمارت توی سکوت فرو رفته بود، در اولین فرصت طلعتو کنار کشیدم. طلعت، مگه قرار نبود بهشون بگی من سنم زیاده؟ چرا خانم جان؟ به گوششون رسوندم. خب پس چرا چیزی نشد؟ گفتم ما خودمون درستش میکنیم. یعنی براشون مهم نبود؟ نمیدونم. منتظرم ببینم چی میشه. اگه ادامه دار شد به گوش مادر حسین علی خانم میرسونم. به شدت سنتی و مذهبی. اون خلاصت میکنه. غمگین و بیحال به اتاق برگشتم. اگر بدنام و بدکاره نبودم یا اگه رسول خبر نداشت من کیم، با یه اشاره زن سیاوش خان میشدم. حیف که قسمتم نبود و انگاری باید باهاش کنار می اومدم. توی اتاق زهرا رو دیدم که پشت پنجره چیزی رو دید میزد. آروم از پشت سر بهش نزدیک شدم و دوباره محمود رو دیدم که با برادرش در حال گپ و گفت توی حیاط قدم میزدن. خدای من، این دختر یه احمق دل و دینشو کامل باخته بود. حالا من باید چه خاکی تو سرم میریختم. واسه همین بی معطلی بدون اینکه زهرا بفهمه من اونجام راه افتادم برم سمت آقا بزرگ. پشت در اتاقش که رسیدم در زدم و گفتم پدر بزرگ هستید؟ آره دخترم، بفرما تو. وارد اتاق شدم. لبخند زد. خوبی؟ آره خدا رو شکر، بهترم. اونجا اذیت نشدی؟ نه خوب بود. زیادی به همون احترام میذاشتن. چرا زیادی؟ تو نوه باقرخانی، باید بهت احترام میذاشتن. چه میدونم، به هر حال یکم اذیت میشدن.
وقتی این همه امید و وسطی داشتن که قرار نیست سر بگیره، خب نمیشد که اذیت نشد. کی گفته؟ خودم میگم آقا بزرگ. فعلا برای تصمیم گیری زوده. اجازه بده تکلیف اون 2 چلقوز رو مشخص کنم، بعد در مورد تو تصمیم میگیرم. یهو یاد برادرام افتادم و گفتم راستی چی کارشون کردید؟ حسین علی خان گفتن فرستادیدشون سربازی. بله، سپردم اونجا پدرشون رو در بیارن. یه وقت فرار نکنن. غلط کردن. یابو برش داشته. این مال و سرمایه رو دیدم، فکر کردن مفتی میاد به چنگشون. به پدرت سپردم تا وقتی آدم نشدن اسمشون رو تو وصیت‌نامش نیاره. نوچی کردم و ادامه دادم. ای بابا. آقا بزرگم از پشت میز اومد این ور و گفت چجوری با اینا توی خونه سر میکردی؟ اونم بدون حضور پدر و مادرت. چی بگم آقا بزرگ؟ هرچی پول میخواستم بهشون میدادم. اینجور در دهنشون رو میبستم. ای لعنت بر من. چی کشیدی تو اون 1 سال؟ هرچی بود تموم شد. بلا نسبتتون. منم دیگه نمیخوام به اون روزا برگردم. حالا هم اومدم راجع به زهرا حرف بزنم. بفرما. میشنوم. فکر میکنم زنم طاهره میخواد اونو عروس خودش کنه. بعید میدونم. چطور؟ طاهره فردا شب قراره بره خواستگاری. 2 خواهر رو برای پسراش نشون کرده. کارتمو بهش عقد میکنی. گفتم زهرا خبر نداره؟ نه نداره. اگرم تو این مدت رفتار و حرکاتی از خانم بزرگ و طاهره دیدید که حس کردی زهرا رو برای پسرای رسول یا عیسی میخوان، همش دروغ بوده. رسول و عیسی هیچ وقت از سهرا برای پسراشون زن نمیگیرن. اینو از من بشنو که پدرشونه. حرفی برای زدن نداشتم. فقط زیر لب گفتم باشه آقا بزرگ، پس من میرم. اینو گفتم و با ذوق به سمت زهرا حرکت کردم. نشسته بود یه گوشه و برو برو نگاه میکرد. با ذوق گفتم یه خبر دارم برات. چه خبری؟ فردا شب دارم برای محمود و مسعود میرن خواستگاری. یهو رنگ از رخش پرید و از جا بلند شد. محاله. خانم بزرگ گفت که دروغ گفته بهت. میخواسته اعتمادمون رو جلب کنه، بعد بهت ضربه بزنه. دوی سمت اون یکی اتاق و در رو محکم بست. بهت زده به جای خالیش توی اتاق مهمون خونه چش دوختن. صدای حقیقش آروم بود ولی گوشمو داشت گرم میکرد. من از این حال زهرا میترسیدم. چون عاشقی تو خانواده ما عاقبت جالبی نداشت. اونم برای زهرا که این آقا جانم ساده بود و دل به هر گوسفندی میداد. بیرمق نشستم یه گوشه. تا شب صدای گریه های زهرا می اومد و من پا به اتاق نذاشتم تا خودش کم کم آروم بشه. غروب که شد پیغام اومد خونه آقا بزرگ دعوتیم. زهرا که حال خوبی نداشت. منم بهش نگفتم و تنها رفتم به سمت خونه آقا بزرگ. سر و صدای زیادی نمی اومد و انگار مهمونای کمی داشتن. در زدم و وارد شدم. به جز خسرو خان هیچ کدوم از مهمونای تو اتاقو نمیشناختم. یه زن جوون و یه مردم همسن و سال پدر بزرگ و یه مردم همسن پدرم توی اتاق بودن. آقا جانم با دیدن من لبخندی زد. دخترم چکاوک. همه جلوی پام بلند شدن. منم مجبور شدم به همشون دست بدم. قطعا اگر میدونستم چنین مهمونای مهمی تو خونه نشستن، حتما لباسای گلگلیمو عوض میکردم. شرمنده رفتم کنار آقا جونم نشستم که خسرو خان گفت بهتر شدید خانوم؟ بله، ممنونم. آقا جانم گفت فرصت نشد بابت صندلی چرخدار ازتون تشکر کنیم. آقا بزرگ در تایید حرف آقا جانم گفت راستش خیلی این روزا درگیر بودیم. سالار خان بادی به قبقب انداخت. بله، شنیدم که وصیت‌نامه‌تو تغییر دادی. البته خوب کاری کردی. آدم اولاد خودشو از وصیتش بیرون نمیندازه که. آقا بزرگ سری تکون داد و رو کرد به اون مردی که همسن و سال آقا جانم بود. مجید خان، شنیدم تنهایی. آره. با شنیدن اسم مجید خان دیگه مطمئن شدم که اون مرد شوهر سابق افسانه است. زیر چشمی نگاش کردم. قد متوسطی داشت و موهای حالتدارش رو به یه طرف روی صورت ریخته بود و ترکیب صورتش با ریش کوتاه نمک خاصی به چهرش داده بود. توی صندلی جابجا شد و گفت والا همون 10 سالی هم که تنها نبودیم همچین خیری ندیدیم. آقا بزرگ بلند بلند خندید. امشب خانوما رفتم برای دیده بوسی و انتخاب همسر برای پسرا. ببینم اگه حس میکنی نیازه بسپرم برای شما هم دنبال دختر باشن. مجید خانم بلند بلند خندید. نه، ممنونم آقا بزرگ. آقا بزرگ همونطور که به سیبیلای تا بناگوش در رفتش دست میکشید، آقا مجید رو خطاب قرار داد. شنیدی افسانه برای تجارتش دنبال شریک میگرده؟ سالار خان گرهی به ابروهاش انداخت. اون پول بادآورده‌ای که از پسر من کند و برد معلومه بسش نیست که حالا دنبال بدبخت کردن یکی دیگه است. زن ریز جثه‌ای که کنار سالار خان نشسته بود به حرف اومد.
اون بی‌هنر چی بلده که تجارت راه بندازه؟ واه واه، بلا بدور. آقا جانم گفت به پیشنهاد خسروخان دارن یه بوتیک زنونه باز میکنن. با این حرفش یهو جمع ساکت شد و نگاه‌ها به سمت خسروخان رفت و آقا مجید با تعجب به برادرش گفت خسرو گفته؟ سالار خانم با غیظ نگاهی به خسرو کرد. بچه، تو با این زن در ارتباطی؟ نه آقا جون، اینجا دیدمش. ازم پرسید و منم جوابش دادم. آقا بزرگ گفت به سهراب ما پیشنهاد داد، اما سهراب رد کرد. صورت مجید خان سرخ شد. حتما به خاطر ماجراهای گذشته غیرتی شده بود. یعنی چیز دیگه‌ای به ذهن من نمی‌رسید. تو همین افکار بودم که با صدای مجید خان به خودم اومدم. سهراب باهوشتر از این حرفاست. پدرش هم ادامه داد. امیدوارم اون 17-18 سالی که تو روستا زراعت کردی روی مخ تأثیر نذاشته باشه. قدیما خوب حواست جمع بود آقا سهراب. سالار خان، ماجراهای قدیم برای من خیلی وقت تموم شده. این حرف آقا جان زد و پشتبندش آقا بزرگ گفت شنیدم دلخوریایی پیش اومده و از ما ناراحتید. به نظرم از خودمون حقیقتو میشنیدید خیلی بهتر بود. سالار خان گفت باقر، من میدونستم تو بیگدار به آب نمیزنی. به هر حال منم شنیده بودم که عروس سابقم زیاد به عمارت شما رفت و آمد میکنه. آقا بزرگ در حالی که به خدمه‌ای که وارد اتاق شده بود برای پذیرایی اشاره میکرد تا اول به سالار خان چای رو تعارف کنه گفت پای مهمونو نمیشه قطع کرد، ولی میشه جلوشو گرفت. دور خونه سهراب دیوار بکشم، بقیه میفهمن که رفتنی نیست و برای مالش کیسه نمیدوزن. مجید خان نگاهی با آقا جانم و آقا بزرگ انداخت. آهان، پس ماجرا خانوادگیه. بله، حالا بفرمایید چایتون رو میل کنید. اینو آقا بزرگم گفت و سالار خانم در جواب گفت حالا که اینطوریه میتونید روی پیشنهاد شراکت با ما فکر کنید. مجیدم در تایید سالار خان ادامه داد مدتی که تو فکر تأسیس یک کارخونه هستیم. کمی کار احتیاج داره و مقدار زیادی سرمایه، ولی شدنیه. آقا جانم که تا اون لحظه به جز چند کلمه حرف دیگه ای نزده بود گفت کارخونه چی؟ چای؟ سالار خانم ما گفت جزئیاتش باشه انشاءالله وقتی شراکتمون قطعی شد. منو که میشناسید. بله، خوب یادمه. حالا بذارید ما فکرامونو بکنیم بعد. اینا رو آقا بزرگم گفت. بعد از اون صحبت‌ها اون شب ما شامو کاملا در آرامش و با یادآوری خاطرات خوش قدیم صرف کردیم. مشخص بود آقا بزرگ اون مهمونی رو ترتیب داده تا کدورت‌ها برطرف بشن. کدورت و سوء تفاهمی که مطمئن بودم به خاطر رفت و آمد زیاد افسانه به اون عمارت ایجاد شده بود. آقا بزرگ بعد از رفتنشون نفسی آسوده سر داده رو با آقا جانم گفت این آخرین باری بود که گندتو جمع کردم سهراب. حواست به خودت و زندگیت باشه. آقا جانم برگشت سمت آقا بزرگ. شما که میدونید هر چی گفتید راست بوده. آقا بزرگ نگاه عاقل در صفیحانه‌ای بهش انداخت. راست یا دروغش رو کاری ندارم. وقتی این همه چش روی تو هست تا دوباره کله پات کنه، تو باید حواستو بیشتر جمع کنی سهراب. به روی چشم. حواسم از آقا بزرگ. نذاشتم صحبت آقا جونم تموم بشه. آقا جان، بین شما و افسانه خانم چیزی هست؟ هر دو برگشتن سمتم. آقا بزرگ کلافه شد. بفرما، اینم از بچه خودت. تحویل بگیر. آقا جانم چند قدمی به هم نزدیک شد. نه دخترم، هیچی نیست. پس چرا همه میگن آقا جانت با افسانه نامزد بوده و حتما حسی بینشون هست؟ آقا بزرگ یهو براق شد تو صورتم. اینا رو کی به تو گفته؟ آنچنان عصبانی بود که من حرفمو خوردم و با خودم گفتم اگه الان بگم حسین علی خان گفته شهر جدیدی به پا میشه. واسه همین زیر لب زمزمه کردم هیچ کس. خودم از این ور اون ور فهمیدم. سهراب، به خدا یه بار دیگه این زن رو اینجا ببینم خودت میدونی و من دیوار میکشی جلوی خونت، حتی اگر دیدیشم را تو کج میکنی. اینجا نمیتونم راش ندم. خونه ی خواهرشه، میخواد بیاد و بره. اما میتونم خونه تو رو سوا کنم که دیگه فیلش یاد هندستون نکنه. بله آقا جون، متوجه شدم. آقا بزرگ که حسابی کلافه شده بود بعد از تایید حرفش توسط آقا جانم گفت خیلی خوب، حالا برید. قبل از رفتن اما آقا جانم برگشت. میگم آقا بزرگ، حسین علی خانو چی کارش کنی؟ منظورم خواستگاریشه. فعلا هیچی. من هنوز به جواهر و رسول شک دارم. گفتم آخه زندگی که شروعش با این همه شک باشه مگه میشه؟ من دلم واسه روستا و آرامشی که داشتیم تنگ شده. اینجا دائم باید بترسم که نکنه کسی میخواد نزدیکمون بشه یا میخواد کاری بکنه و بلایی سرمون بیاره. آقا بزرگ نزدیکم اومد و دو طرف بازومو گرفت. چکاوک جان، تاجی دارم رو سرت میذارم که هیچ کس توی خانواده به خودش ندیده.
وزنشو تحمل کنی میفهمی که میارزه. آب دهنمو به زور قورت دادم و سرمو تکون دادم و همراه آقا جان از خونه آقا بزرگ خارج شدیم. به محض خروجمون اما نگاهی به چشمای آقا جان کردم و گفتم زهرا حالش اصلا خوب نیست. چشه؟ نمیدونم. دلگیره و همش تو خودشه. بیاین برگردیم بریم روستا. نمیشه. میفرستمتون سفر. خب چرا نمیشه؟ اصلا کجا میخواید منو بفرستید؟ با سالار خان و خانواده‌اش برید تا ییلاق و برگردید. خب ییلاق کجاست؟ دوره. من دلم میخواد برم خونه دایی. دور که نیست ولی خیلی باصفاست. طلعتو هم میفرستم همراهتون بیاد تا راحت باشید. آقا جان. جانم. خانواده‌ای که اون همه سال زحمت کشیدید براش داره نابود میشه. آخرین امیدم شمایید. نگاه کنید چی به روزگارمون اومده. هر کدوممون یه گوشه افتادیم. این از حال روز ما دوتا که اینجاییم، اونم از حال پسرا و اینم خود شما. اینو گفتم و امیدوار بودم آقا جانم احساساتش برانگیخته بشه و به دام افسانه و لوندیاش نیفته. اگرچه هیچ امیدی وجود نداشت. تمام اون ماجراها، زهرا و عشق نافرجامش، پدرم و مار خوشخط و خالی مثل افسانه، رسول و رازی که نمیدونستم غیر از خودش دیگه کیا خبر داشتن، برادرام و شر به پا کردناشون منو وادار میکرد اگه ذره‌ام امید به وصلت با کسی مثل سیاوش داشتم یه گوشه تو دلم دفنش کنم و تلاش کنم خانواده‌مو رو جمع جور کنم. تمام اون شب و زهرا زیر پتو گریه میکرد و من نمیفهمیدم کی و چرا دل به محمود بسته. اصلا مگه اینا چند بار همو دیده بودن؟ کی فرصت کرده بود اینطور بهش دل ببازه؟ صبح اول وقت از طلعت خواستم 2 ساک برام بیاره. اونا رو گذاشتم وسط اتاق و شروع کردم به جمع جور کردن اسباب و وسایلمون. زهرا که تازه از خواب بیدار شده بود با تعجب نگام کرد. اینا چیه آبجی؟ میریم روستا؟ نه بابا. آقا جان میگه اونجا خطرناکه. داریم با دوستای اون میریم ییلاق. البته طلعت هم با همون میاد. با لب و لوچه آویزون نشست لبه تخت و گفت بهتر. گفتم تا ما بریم و برگردیم اوضاع این امارت هم انشالله آروم میشه. میگم چکاوک میشه منو بذاری خونه دایی؟ فکر نمی کنم. زهرا اصلا اونجا بری چیکار؟ آخه کی تو این دوره و زمونه دلش میخواد یه نونخوره اضافه داشته باشه؟ اون هم دایی که خودت میدونی چقدر دستش تنگه. خب میرم برای زندایی کار میکنم. کارهای خونش رو انجام میدم. دست از جمع جور کردن وسایل برداشتم و رفتم کنارش نشستم. زهرا جان مگه دیوونه شدی؟ بمون همینجا بذار طاهره هر خری رو میخواد واسه پسرش بگیره و فقط خدا رو شکر کن که این بلا از سرت رفت شده. تو هم که همش همین حرفا رو میزنی آبجی. اصلا من هیچ جا نمیام. با تعجب نگاش کردم. میخوای بمونی؟ مگه الان نگفتی بهتر بریم سفر؟ نه حوصله تو رو ندارم چکاوک. اینو گفت و در رو به هم کوبید و رفت. لجم گرفت و ساکشو با پا هل دادم عقب. از زیر لب گفتم به جهنم بمون همینجا و تا میتونی هرس بخور. بعدش ساک خودم بستم و رفتم پایین. طلعتم آماده بود. آقا جانم تو ناهارخوری نشسته بود و چای می نوشید که بهش رسیدم. کی حرکت میکنیم آقا جان؟ زهرا از دستت ناراحت بود. چرا؟ اصل حرف و راجع به ناراحتیش از خواستگاری محمود درس گرفتم و گفتم اگه بخواد هی نق بزنه و غرغر کنه سفر به هم زهر میشه. یعنی تو هم نمیخوای که باهات بیاد؟ من خواستم بریم حالمون عوض بشه. حوصله ندارم یکی در گوشم دائم بگه آخ این چرا اینجوری شد، آخ اون چرا اونجوری شد. زهرا دوست داره بره خونه دایی. دلش نمیخواد بیاد سفر. خیلی خوب. اونو میفرستم اون طرف. زنداییتونم زن عاقل و آرومیه. میتونه مراقبش باشه. با چشمای گرد شده نگاش کردم. پس چرا منو نفرستادید؟ اونجا برای تو امن نیست دخترم. یه بار منو دزدیدن، این بارم نوبت توئه. مطمئنم تو رو هم میدزدن. ولی کسی با زهرا کاری نداره. حسابی خورد تو پرم و توی دلم گفتم اصلا نیکاش هرگز اسمی از من توی وصیت‌نامه آقا بزرگ نمی اومد. کاش اصلا اینقدر شبیه اون زنی که چکاوک نبودم. این لعنت به شانسم. خلاصه اینجوری شد که راه من و زهرا از هم سوا شد. اون ساکشو گرفت و با یکی از نگهبانا به سمت دهات رفت و منم با طلعت خانم راهی سفری چند روزه به ییلاق شدم. یه نفر ما رو تا خونه سالار خان رسون. حیاط قلقله بود. کلی آدم و خدم و حشم آماده ی حرکت با بارهای بسته شده ایستاده بودن تا دستور حرکت بهشون داده بشه و راه بیفتن. طلعت هم اون میون به یه نفر اطلاع داد ما اومدیم و سالار خان اومد به استقبالمون. خوش اومدید. بفرمایید داخل بشینید تا بریم. در بزرگ چوبی کنده‌کاری شده ای رو به رومون باز شد
و ما به سمت شاهنشین عمارت راهنمایی شدیم. اما به محض ورود با شنیدن صدای داد و بیداد زن سالارخان یه حالی شدم که طلعت گفت این مرمر خانوم هنوزم مثل سابق جیغ جیغ و پر سر و صداست. گفتم میشناسیش؟ بله، زن سوم سالارخانه. 3 تا زن داره؟ الان 2 تا. یکیشون چند وقت پیش به رحمت خدا رفت. مادر خسروخان. پیر بود طلعت؟ نه، همچینم پیر نبود. اولی که مادر مجید خانه زنده است و این مرمر زبون بسته. چرا میگی زبون بسته؟ یعنی اینقدر مظلومه؟ آخه به صداش نمیخوره. نه برعکس، خیلی هم زرنگه. پرستار گلبیبی بود، مادر مجید خان. گفتم مگه مادر مجید خان چش بود؟ بدنش یهو بی‌حس میشد. از قبلا مرمر کلفت این عمارت بود، اما ظاهرا لنگ جای خواب بود و به سالارخان گفت پرستاریشو میکنم، به هم به جاش جای خواب بدید. بعدش هم دیگه نمیدونم چی شد و چی پیش اومد که عقدش کرد. گفتم زن دومش سالم بود؟ آره، سیما خانوم سر و مرو گنده داشت زندگیشو میکرد که این مرمر افتاد وسط زندگیش. فکر میکرد از سالارخان آبستن میشه و میتونه بیشتر پول به جیب بزنه که اینطوری نشد. من فکر میکنم سالارخان مرمر رو همینجوری گرفت تا خیالش از بابت گلبیبی راحت بشه. آخه اونو یه جور خاصی دوست داره. زیر لب گفتم عجب مرد هوسبازی. همه یه مردا همینن دخترم، حتی اون مردایی که فکرشم نمی کنی. منی که قبل از این آدم اینجوری و رنگ به رنگ تو خونه زیور خانوم تا دلتون بخواد دیده بودم آهی کشیدم و گفتم آره طلعت، راست میگی. تو چرا یهو اینجوری شدی؟ انگاری خیلی نگران شدی. چرا؟ به من بگو حلش میکنم دخترم. اون لحظه فکرم پر بود. از سیاوشی که دمشو گذاشته بود روی کولشو دیگه هیچ خبری ازش نبود. تا زهرایی که نمیدونم خونه دایی میخواست چه گندی بالا بیاره که اصرار داشت بره. و گفتم راستش دلم شور میزنه طلعت. با این همه بارو بندی چند ماه میخوان بمونن مگه؟ احتمالاً 6-7 ماه. یهو وا رفتم و گفتم وای، من تو اون موقع دق میکنم که. دق نمی کنی. مجید و سالار و خسرو بعد از راسوریس کردن کارا بر میگردن. ما هم با اونا میان. یعنی فقط زناشونو میذارن اونجا بمونن؟ حدس میزنم آخرای عمر گلبیبی باشه. میخوام ببرنش به روستای آب و اجدادیش، اونجا نفسای آخرشو بکشه. آخه از قدیم میگن هیچ جا خاک خود آدم نمیشه. نگاش کردم و گفتم اوه ماشاءالله بهت. چقدر آخه میدونی از همه. پیر شدم تو این عمارت. در ضمن سالار خان و حسین علی خان هم پسرخاله هستن هم با جناح. یهو گفتم وای بر من. یعنی با افسانه هم دختر خاله‌ان هم پسر خاله‌ان؟ بله، منتها افسانه ناتنیه، این 2 تا تنیه. آروم زمزمه کردم یعنی ممکنه اونا هم بیان به روستاشون؟ این فصل همه به ییلاق و زمیناشون سر میزنن. کم کم آقا بزرگم باید بره. احتمالاً پدرت و رسولم همراهش میرن. طلعت حرف میزد و من نمیدونم چه مرگم شده بود که همش سیاوش تو خاطرم بود و خانواده‌اش. و انگار یه چیزی ته دلم قلقلکم میداد. من از سیاوش و مصمم بودنش خوشم اومده بود و مطمئن بودم اگه هر جور دیگه‌ای باهاش آشنا میشدم حتما راهی برای ادامه دار شدن اون رابطه پیدا میکردم. نفسمو فوت کرد. پس اینطور که میگی دوباره تنها میشیم. زهرا هم که رفته خونه دایی، خودم میمونم و خودت. شایدم شوهر کردی دختر جان. با این خوشگلی کافیه 4 نفر بفهمن که باقرخان همچین نوه‌ای داره. خواستگار در عمارت صف میکشم واسط. سرمو انداختم پایین که چشمکی زد. دلت ضعف رفت؟ سرخ و سفید شدم. نه خیرم. اسم شوهر بیاری یا اذیتم کنی تو راه، تو رو با مرمر تنها میذارم، برمیگردم خونه ها. دستشو بالا برد. من غلط بکنم خانم. خندیدم و لوپشو کشید. آب باریکلا. حالا شدی طلعت خانم همیشگی خودم. کمی گذشت تا مرمر خانم با یه خدمه کم سن و سال از پله ها پایین اومدن. به محض ورود به سمت ما اومد و با من دست داد و به طلعت نگاهی کرد. تو هنوز زنده ای؟ طلعت لبخندی زد. به مرحمت شما خانم جان. بعدم انگار کپی که توی برف دنبال دونه بگرده پشتشو نگاه کرد و راه افتاد به سمت در و رفت. خسرو خانم اومد ما رو راهنمایی کرد و هممون با هم راه افتادیم به سمت ییلاقی که نمیدونستم کجا بود و نمیدونستم کی میرسیم. میونه یه راه از جنگل و رودخونه عبور کردیم. از کوهستان گذشتیم و به دره سرسبزی رسیدیم.
درست وسط تپه هایی که روشون پر از گل و بنفشه و قاصدک بود. پرنده ها میخوندن و هوا آفتابی بود و کاروان ما حرکت میکرد و میرفت. به خونه ییلاقی که رسیدیم کارگرها رفتن دنبال چیدن وسایل و آماده کردن شام و ما رو هم به اتاق هدایت کردن. مرمر اومد پیشم و گفت خدمتکار تو میتونی بفرستی تو اتاق کلفتا بخوابه. به طلعت که لبخندی از سر تمسخر روی لبش بود نگاه کردم و از مرمر تشکر کردم و گفتم طلعت دایه ماست، کلفتمون که نیست. پس جاشم همینجا پیش منه و شبا هم پیش خودم میخوابه. مرمر که انگار از این حرف من هیچ خوشش نیومده بود چشم و ابروی اومد و از پیشمون رفت. نگاهی به طلعت انداختم و اونم شونه‌ای بالا انداخت. کمی بعد مجید و سالار خانم رفتم بیرون و من برای هواخوری به سمت حیاط راه افتادم. 4 زن درشت‌اندام در حال جابجا کردن گل بیبی تو اتاق خوابش بودن و خسرو خانم داشت وسط حیاط آتیشی به پا می‌کرد. خودمو پیشش رسوندم. چقدر اینجا همه چیز قشنگه. سرده. مریض میشید. برید داخل. نه، عادت دارم و عاشق این هوا. از سواری بلدید؟ نه زیاد. چطور مگه؟ ما اینجا زیاد اسب سوار میشیم. نگاهی به دور و بر انداختم و گفتم روستایی که من توش متولد شدم مکان مناسبی برای اسب سواری نبود. شلوغ بود و اگه می‌خواستی 2 قدم راه تو با اسب بری باید 10 نفر رو لگد می‌کردی. خندید و گفت پس حتمی تا الان اسب سوار شدید. هی بگی نگی. یه اسب پیر داشتیم برامون شخ میزد. بینوا مرد و راحت شد. کشاورزی می‌کردید؟ خودم که نه. ما اصلا زمین زیادی نداشتیم. ای بابا، پس مایحتاجتون رو از کجا تهیه می‌کردید؟ داییم واسمون می‌آورد. پس با هم زندگی می‌کردید؟ نه، راستش قضیه ما یکم پیچیده است. دید دوست ندارم ادامه بدم. خودش حرفو عوض کرد. خیلی خوب، آتیشم گرفت. بیا نزدیکتر گرم شی. تشکری کردم و نزدیکتر رفتم. فردا با ما بیاید از سواری. فکر می‌کنم بهتون خوش بگذره. آخه نمیخوام مزاحمتون بشم. شاید کار داشته باشید و من تو دست و پاتون باشم. نه کاری نیست. پدرم و مجید به کارای روستا میرسن و من عموما بیکارم. سری تکون دادم و گفتم باشه. که گفت اصلا بیاید بریم تا استاب. الان؟ آره، بیاید بریم اسبا رو نشونتون بدم. با ترس گفتم کجا هست؟ خیلی دوره. سرشو به نشونه منفی تکون داد و راه افتاد. منم بالا پوشم و روی دوشم تکون دادم و با تردید دنبالش راه افتادم. کمی که راه رفتیم به گوشه ی حیاط رسیدیم و در چوبی کوچیکی رو باز کرد. 2 چراغ نفتی 2 طرف استبل قرار داشت و صدای نفسای اسب‌ها به گوشم میرسید. آروم قدم برداشت سمت یکی از اسب‌ها و گفت بیا جلوتر. دستمو بردم جلو و نوازشش کردم و آروم گفتم خیلی قشنگه. مال مادرم بوده. دستمو از روی اسب پایین کشیدم و گفتم خدا بیامرزتشون. ممنون. مریض بودن؟ نه، کاملا سالم بود. ای بابا، شنیدم سنی هم نداشتن. درست شنیدی. یه دفعه فلج شد و بعدم دیگه از خواب بیدار نشد. خدا پدر و برادرتون رو نگه داره. او میگفت و رفت سراغ اسب دیگه. این اسب برای شما خوبه. اومدم فضا رو عوض کنم. لحن شوخی به کلامم دادم و گفتم از اسب پیر خودمون که خیلی بهتره. خندید و گوشه لبش خط افتاد. پسر مهربونی به نظر می اومد و آخ که چقدر دلم میخواست منوچهر و سردار مثل اون مهربون و عاقل بودن. اومدم حرفی بزنم که در از 2 طرف باز شد و مجید خان سوار بر اسبش وارد شد. کمی فاصله گرفتم و منتظر شدم تا پیاده بشه. بعدش هم آروم سلام کردم. ایستاد و چپ چپ نگامون کرد. خسرو، با من بیا. بدون اینکه حتی جواب سلاممو بده رفت بیرون و خسرو هم پشت سرش راه افتاد. منم به سمت اتاق خوابم حرکت کردم. شام آماده بود و مرمر خانوم با وسواس خاصی که تو همین چند ساعت متوجه شده بودم گلای توی گلدون رو مرتب میکرد. چقدر این زن بی دغدغه و بی غم بود. انگار نه انگار زن سوم بود و فرزندی نداشت و همچنان باید به خاطر پول خدمت حبوشو میکرد. منو که دید لبخندی زد. این کارا رو همیشه افسانه میکرد. حالا که تو هستی بیا ببین چطور شده. آخه من زیاد سررشته ندارم. چی رو ببینم؟ گلا رو؟ آره، ببین رنگاشون قشنگن. با ذوق نگاشون کردم. خیلی خوشگلن. نمیدونم اون ور پریده چی کار میکرد. اینقدر همه چیز تمیز بود و برق میزد. گفتم بعضیا ذاتن خونه دارن. مثل خواهرم زهرا. پس تو هم مثل منی.
زیاد چیزی سرت نمیشه. خواهرت هم مثل افسانه است. اون خندید، ولی من از حرفش ناراحت شدم و تو فکر فرو رفتم. اما بروز ندادم و گفتم حالا همینجوری هم قشنگه. که یهو صدای زنی اومد. مرمر، باشو لگن منو بگیر. بیشک صدای گل بیبی بود. مرمر با عصبانیت و اخمایی تو هم گفت میگم الان کلفتا بیاد. نمیخوام. اونا طهارت حالیشون نیست. خودت بیا منو بشور. دستشو کوبید دو طرف پاشو. در حالی که بلند میشد با هرس زیر لب دوباره فحشی نثارش کرد. خودمو به نشیدن زدم و رفتم توی ناهارخوری. سفره رنگینی پهن بود و طلعت در حال کمک کردن بود که منو دید. سالار خان و مجید خانم وارد شدن. سلام دادم و با سر جوابمو دادن. نشستیم و بعد از چند دقیقه مرمر خانم هم وارد شد که سالار خان گفت شام گل بیبی رو دادی؟ گفتم یه نفر بده آقا. خودت بده. تأکیدی که روی کلمه خودت کرد باعث شد که مرمر حسابی صورتش سرخ بشه و اونجا بود که من متوجه شدم اون زن هنوزم توی اون عمارت کلفت بود و تنها فرقش و بقیه در هم خواب شدنش با سالار خان بود و بس. مرمر که رفت سالار خان یه نفر رو صدا کرد و گفت غذای مرمر رو ببر همونجا بخوره. طلعت دید و پسه همراه یک کلفت دیگه بیرون رفت و اونجا بود که سالار خان گفت خسرو کجاست؟ نمیدونم آقا جان. گمونم بیرونه. کجا فرستادیش باز مجید؟ جای بدی نرفته. اونجا بود که حس کردم تو خونه گیر افتادم مرموزتر از عمارت آقا بزرگ. تمام مدت شام به این فکر می‌کردم که کاش اصلا نمی اومدم. شب طلعت به اتاق کارگرا رفت و من تو اتاق خودم تنها شدم. صدای ناله‌های گل بیبی اما تا صبح آهسته و پیوسته شنیده میشد. نمیدونستم دردش چی بود که با هیچی آروم نمیشد. و توی همون حال به مخدری که میدادم به مشتریان فکر کردم. کاش میتونستم کمی از اونو یواشکی توی شربتی چیزی حل میکردم و میدادم به اون تا بلکه آخر عمری آروم بگیره. نصف شب بود و همه جا ساکت. حتی دیگه صدای ناله های گل بیبی هم نمی اومد که صدای پایی توی حیاط توجهمو به خودش جلب کرد. بلند شدم از پشت پنجره بیرون رو نگاه کردم. زنی از توی آفتابه آبی رو ریخت توی جوب آب و بعدم دوید و رفت تو خونه. زیر لب با خودم زمزمه کردم اینا هم همه دیوانن. و به هر سختی که بود بالاخره اون شب تونستم بخوابم. روز بعد ماجرا رو برای طلعت تعریف کردم. کمی جا خورد ولی زود به خودش مسلط شد. دخترم، تو کار اینا نباید زیاد سرک بکشید. سعی کنید مدت اقامتتون فقط به خودتون اهمیت بدید و آرامش داشته باشید. گفتم بیا یه دقیقه بریم تو جوب و نگاه کنیم ببینیم چی ریخته. دستمو کشید و من متعجب از عکس‌العملش گفتم چی کار میکنی طلعت؟ دخترم، برای خودش شر به پا نکن. این خانواده عجیب‌تر از این حرفان. کلافه گفتم بابا جان، من که کاری نمیخوام بکنم. فقط میخوام ببینیم. لابد آب آفتابه رو خالی کردن. چیز خاصی نیست که بخوایم بریم ببینیم. متعجب نگاش کردم. طلعت، تو از کی تا حالا ترسو شدی؟ اینو گفتم و وقتی دیدم طلعت وا نمیده به حال خودش رهاش کردم و رفتم تو حیاط. خسرو خان خسته و کوفته با چشمای قرمزی که لابد از بیخوابی به این روز افتاده بود از سر حیاط وارد شد. سمت من اومد و سر سلامم کرد. سلام خسرو خان، خوبید؟ ممنونم. با اجازهتون میرم کمی استراحت کنم. قولتون یادتون رفت. یهو به جای خسرو خان مجید خان جوابمو داد. چه قولی؟ عجب خرمگسی بود. مثل عجل معلق پشت سرمون سبز شده بود و داشت استنطاق میکرد. سلام مجید خان، میخواستم اگه بشه امروز توی روستا یه چرخی بزنیم. خب بزن. از سرد و بیروح بودنش لجم گرفت. آخه میخواستم با خسرو خان برم. مگه نمیبینی؟ خسرو خسته است. باشه، پس من مزاحم نمیشم. خسرو اما گفت نه نیستم. صبر کنید لباس عوض کنم الان میام. خسرو رفت داخل و من بی معطلی خودمو به در استبر رسوندم. سورگویی مجید خان چیزی بود که حالمو بد میکرد و هرچی بیشتر میموندم احتمال اینکه حرف نامربوط بارم میکرد بیشتر میشد. واسه همینم سری اومدم سمت استبر. به ثانیه نکشید که خسرو خان لباس پوشیده و مرتب با ترکه‌ای توی دستش رسید به من. اسبا رو زین کرد و سوار اسب خودش شد. و منی که تا اون روز اسب زین شده ندیده بودم و فقط بلد بودم با دویدن و پریدن سوار اسب پیرمون بشم، خیز برداشتم. 2 قدم بلند گرفتم و خودمو انداختم روی اسب.
اما یهو مثل شیر برنج روی زین اسب رفتم. خسرو نتونست جلوی خنده‌شو بگیره. چرا اینجوری سوار میشید؟ خودمو جمع جور کردم. پاهامو تو جای خودش قرار دادم و کمرمو صاف کردم. حالا خوب شد؟ نباید اینجوری سوار بشی. ممکنه اسب رم کنه. آخه همیشه خواهرم اسبو نگه می‌داشت، من اینجوری سوارش می‌شدم. دوباره خندید. لابد اون اسب پیر جون نداشت که لگدت بزنه یا پرتت کنه پایین. اما این اسبا این کارو میکنن. آسیب می‌بینی یه وقت. گلویی صاف کردم و در تقلا برای خوب جلوه دادن خودم به جلو خیره شدم و گفتم بریم. به زور جلوی خنده‌شو گرفت و راه افتاد. بریم؟ بله، فقط آروم بریم. من زیاد بلد نیستم. سعی کنید با پاهاتون بهش فرمون بدید و با دستتون هدایتش کنید. آروم هی کردم و اسب راه افتاد. خسرو که مطمئناً خیلی بیشتر از من بلد بود، سعی می‌کرد آروم راه بیا تا کنارم باشه و گاهی هم کمکم می‌کرد تا اسب از دستم در نره. کمی رفتیم تا کنار یه رودخونه ایستاد. خواستم پیاده شم که تند دستشو گوشه‌ای بست و دستشو سمتم دراز کرد. خواهش می‌کنم آروم پیاده شید. اسب بهتون آسیب میزنه. چشم گفتم و اون بازومو گرفت و من آروم پریدم پایین. هوا خیلی خوبه خسرو خان. دلم میخواد پاهامو توی آب بذارم. اما آب اینجا سرده. چه سردی؟ شما هم بیاید. خوابتون میپره. شرمنده خندید و من بی هوا پاهامو کردم توی آب. خنکی آب مثل سرمای زمستون جونمو تازه کرد. آفتاب روی سرم بود و پاهام انگار توی برف. خسرو اما فقط کمی دستشو با آب زد و به صورتش مالید. که گفتم دیشب تو خونه نخوابیدید. یهو نگاهش رنگ غم گرفت و خیره شد به روبرو. پس زیر لب گفت نه. رفته بودی به فامیل سر بزنید؟ نه. مجید منو فرستاده بود دنبال نخود سیاه. با تعجب نگاش کردم. چرا حالا نخود سیاه؟ چون منو با شما دیده. از این حرفش هم ناراحت شدم، هم کمی خجالت کشیدم. به خاطر اینکه اسبتون رو نشونم دادید؟ بله، قوانین این خونه کمی پیچیده است. ببخشید، اگه میدونستم ازتون نمیخواستم که منو بیارید اینجا. اشکالی نداره چکاوک. من دیگه از رعایت قوانینی که هیچ سودی به حالم نداره لذتی نمیبرم. دستامو کردم تو آب و گفتم مشخصه پدر و برادرتون حسابی سختگیرن. همونطور که به روبرو خیره بود گفت زندگی همه ما خوب بود تا وقتی که مرمر وارد زندگیمون شد. اینو گفت و نشست روی تخت سنگی و منم همونجا روی سبزه ها نشستم و گفتم زن شلوغ و پر سر و صدایی به نظر میرسه. اولش فقط مادر مجید مریض بود. بعدش یهو مادر من فلج شد. بعدم که فوت کرد. خود مرمرم هر روز لابلای زندگی ما سرک میکشه. اونقدر به گوش افسانه خون تا به خاطر بچه از مجید جدا شد. متاسف سری تکون دادم و گفتم ای وای، من نمیدونستم. مثل درد لاعلاج روی زندگیامون افتاده و ول بکن نیست. ببخشید خسرو خان. یعنی افسانه خانوم خودش زن خوبی بود؟ کمی فکر کرد و گفت مثل مرمر بود، ولی با اصالت‌تر. خودش قاطی هر حرف و دعوایی نمی‌کرد. شنیدم قراره با سهراب خان ازدواج کنه. از شنیدن این حرف دوباره وحشت به جونم افتاد. نه، آقا جانم میگه نمیخواد باهاش ازدواج کنه. احتمال میدم پدرتون به خاطر این گفتن که میخوان اول خانواده و بچه‌هاشون رو جابجا کنن، بعد برن سراغ عشق قدیمیشون. عصبی و کلافه از سر جام بلند شدم. عشق قدیمی پدر من مادرمه که به خاطرش مجنون شد. ببخشید، نمیدونستم ناراحت میشید. من 17 سال عشق پدرمو به مادرم دیدم. آقا جانم پشت مادرمو گرفت و از ارث محروم شد. این حرفایی که راجع بهش میزنی اصلا بهش نمیچسبه. دستی به موهاش کشید. نمیدونم، شاید حق با شما باشه. اومدم بحثو عوض کنم، واسه همین گفتم خسرو خان، شما ماهیگیری بلدید؟ اگه میدونستم خوشتون میاد چوبمو میآوردم. قبل از اینکه حرف بزنه دامن بلندمو توی دستم گرفتم و رفتم توی قسمت عمیق آب. آروم دامنمو زیر آب بردم و منتظر موندم تا یه ماهی بیاد. خسرو با چشمای متعجب و دهن باز مونده گفت چی کار میکنید؟ صبر کنید ببینید چطور گیر میافتن. کمی انتظار کشیدم و بعد دامنمو جمع کردم و آوردم بالا. چند تا ماهی به محض بیرون اومدن از آب شروع کردم به بپر و منم به هول و ولا افتادم و دامنمو محکم‌تر جمع کردم. خسرو همونطور که با صدای بلند قهقه میزد نزدیکم شد. واقعا با یه دامن این همه ماهی گرفتید؟ عجب. گفتم دختر روستا رو دست کم گرفتید. تو وسایلتون چیزی دارید که اینا رو بریزیم توش؟ شما اینا رو بریزید رو زمین، من الان برمیگردم. بعدم پرید روی اسبش و به تاخت رفت. منم روی زمین نشستم و دامنمو خالی کردم.
و پاچه شلوارم مرتب کردم و با دست خالی شروع کردم آروم آروم تمیز کردن پولک ماهیا. کارم که تموم شد اونا رو توی آب شستم و نشستم تا خسروخان بیاد. حدس می‌زدم میخواد آتیش بپا کنه. واسه همین چوب خشکا رو از دور و بر جمع کردم و کپه کردم. و دقیقاً همون لحظه بود که رسید. توی کیسه کوچیک چند شیشه روغن حیوانی و یه قابلمه آورده بود. یه تور ماهیگیری کوچیکم همراهش بود. ببینم من بیشتر میگیرم یا تو. شلوارشو بالا زد و مشغول مرتب کردن و پهن کردن تور ماهیگیری شد. منم سریع آتیشو به راه کردم و با چاقویی که آورده بود شکم ماهیا رو هم تمیز کردم. اما هنوز سری اولو سرخ نکرده بودم که دیدم خسروخان با کلی ماهی دیگه برگشت و همه رو ریخت توی سطلی که آورده بود. همونطور که سمتم می اومد گفت یه مارم لابلاشونه. پریدم توی سطل نگاه کنم که خندش گرفت. تو واقعا از هیچی نمی ترسی؟ دم ما رو گرفتم و پیچوندم و پرتش کردم توی آب. یه سالی که تنها زندگی می کردیم با هر چیزی که می ترسیدم روبرو شدم. منم همینطور. شما که تنها نیستید. بعد از مرگ مادرم رو عرض کردم. یهو با دیدن چهره غمزدش گفتم واقعا دنیا بدون مادر ترسناکترین جای دنیاست. مادر شما هم بیمار بود؟ بله، ذات‌الریه داشت. مادر من اما سالم بود. خدا رحمتشون کنه. به رودخونه خیره شد و گفت شما تا الان کلمه تیر غیب شنیدید؟ چی بگم؟ همسایه‌مون شوهرشو نفرین میکرد و میگفت به تیر غیب گرفتار بشی. من فکر میکنم مادرم به تیر غیب گرفتار شد. گفتم راستش من دیشب یه صحنه عجیب توی حیاط دیدم. خودم هم نمیدونستم چرا این حرفو به خسروخان زدم و چه ربطی داشت و اصلا چرا گفتم. ولی حس کردم خسروخان در مورد مرگ مادرش مشکوکه و فکر میکنه شاید کسی بلایی سرش آورده باشه. و حدسم کاملا درست بود، چون به محض اینکه این جمله از زبونم خارج شد تیز شد و گفت خب چه چیز عجیبی دیدید؟ نمیدونم. هوا تاریک بود. یه زن رو دیدم توی حیاط که یه آفتاب آبو برداشته بود با خودش و اونو توی جوب حیاط ریخت. نامی سر جاش برگشت و گفت این که چیز عجیبی نیست. یکی از خدمه بوده خواسته آب اضافی رو خالی کنه. گفتم مگه آب آفتابه رو خالی میکنن؟ هر کسی خودش توی مستر رو خالی نمیکنه؟ نه، اون مال گلبیبیه. اونو لگن میگیرن. خب پس چرا آبش رو خالی میکنن؟ چرا نگه نمیدارن؟ شما میخواید چیزی بگید چکابک خانوم؟ بله، خالی کردن آب میتونه توی روز اتفاق بیفته. میتونن هر صبح خالیش کنن. چرا باید شب، اون هم نیمه های شب بیان خالیش کنن؟ اصلا چه دلیلی داره؟ نمیدونم. شاید چون آب جوب شب تا صبح دست نخورده باقی میمونه. خسروخان، کسی شبا از آب جوب استفاده نمیکنه. درسته؟ یعنی تا صبح اگرم توش سم باشه آب میره و صبح دوباره آب تمیز میاد توی جوب. بازم نمیشه تهمت زد. آخه کی میاد تو آب آفتاب سم بریزه؟ باشه، ولی فقط امشب نیمه شب بیدار باشید و از پنجره بیرون رو نگاه کنید. اگه بازم اتفاق افتاد چی؟ کلافه سری تکون داد. پنجره اتاق من به حیاط دید نداره. پس مال کی داره؟ کمی به فکر فرو رفت و هیچی نگفت. واسه همین دوباره گفتم من میتونم نگاه کنم و بهتون خبر بدم. چرا؟ چی چرا؟ چرا نگاه کنید؟ واسه اینکه به طلعت گفتم، اما اون گفت تو کارا و مسائل این خونه کنجکاوی نکنم. محال بود طلعت همچین حرفی به من بزنه. چند ماهه که توی خونه ماست. هرچی بوده تا الان توی قضیه رو برای من در می آورد. ولی این بار گفت سکوت کن و من شدیداً مشکوکم. لبخندی زد. به شما بگن سکوت کن بدتر کنکاش میکنی؟ خب حتما یه چیزی میدونستن که گفتن سکوت کنی. چی بگم؟ اصلا از وقتی گفته سکوت کنم و کاری نداشته باشم و کنجکاوی نکنم نمیتونم آروم بشینم. میخواستم به مجید خان بگم ولی دیدم رو ترش میکنن، گفتم به شما بگم. ممنون که گفتید. قابلمه‌ای که ماهی رو سرخ کرده بودم توشو آوردم جلوش و گفتم چند ماه دیگه میشه 2 سال که مادرم نیست. این مدل ماهی غذای مورد علاقش بود. بله، ماهی خوشمزه‌ایه. مسیدش کنم که دیگه عالیه. خندید و به دامنم اشاره زد. نگران این لباس فاخرت نیستی؟ شونه بالا انداختم و گفتم نه، اصلاً مهم نیست. بعدش هم یه تیکه ماهی برداشتم و به دندون کشیدم و محو تماشای زیبایی‌های روستا شدم و پرسیدم شما کارتون چیه خسروخان؟ شغلمو میگی؟ بله، بهم میگن حسابرس. یعنی هر ماه درآمدا رو حساب میکنم. حقوق کارگرا رو میدم و از اینجور کارا دیگه. گفتم اوه، پس یعنی سرتون تو حساب کتابه. بدجور. یعنی شما هم پول دارید؟
دستی به شونش کشید و خاک روشو تکوند و گفت تا نظر در مورد پولدار چی باشه؟ ای بگی نگی. خندیدم و سرمو به سمت دیگه ای چرخوندم. خسروخان دستشو برای کسی بلند کرد و گفت سلام پسر خاله. زیر لب گفتم پسر خاله و برگشتم و سیاوش رو دیدم که داره از دور به ما نزدیک میشه. تو همون مدت کم بعد از 13 به در چقدر لاغر و آفتاب سوخته شده بود. متعجب نگاش میکردم که خودش اومد و با لبخند سلام کرد. از سر جان بلند شدم و سلامی دادم. به به خسروخان، کجایی به ما سر نمیزنی؟ خسرو گفت نمیدونستم اومدی. کی رسیدی؟ بدون اینکه به من توجهی کنه دست خسرو رو گرفت و چشمکی زد و گفت کار تموم شد بیا پیشم. خنده مرموزی کرد و خسرو با صورت گل انداخته به سرفه افتاد. یعنی چقدر از من ناراحت بود که نه تنها نادیدم میگرفت بلکه منو خیلی راحت به خسرو میچسبون. به زورا به دهنم و قورت دادم و به دهنش شش دوختم. مجید کجاست؟ چرا خبری از این پسر خاله پیرش نمیگیره؟ خسرو گفت خونه است. شام تشریف بیارید اونجا. نوچی کرد و گفت لازم نکرده. تو به کارت برس، من خودم میرم سراغش. فعلا. و موقع رفتن یا آن برگشت سمتم و گفت خداحافظ زن داداش. اینو گفت و رفت. ولی بعد از رفتنش بغض به گلوی من چنگ انداخت. خسرو فکر کرد از حرف سیاوش ناراحت شدم، واسه همین دست پاچه نگام کرد. من الان میرم باهاش صحبت میکنم. پسر یه نادون. نمیدونم چی پیش خودش فکر کرده. اینو با حرص گفت و رفت. چشمم مسبوش به سیاوشی بود که نمیدونستم چشه. اما زیر لب نق زدم چقدر بی غیرت. اصلا همون بهتر که زنت نشدم. منو کنار خسرو دیده سری منو به خیک اون میبنده. وسایل جمع و جور کردم و اومدم بپرم روی اسب که سر و کله خسرو پیدا شد. صبر کنید کمکتون کنم. نه ممنون، خودم میتونم. و با ناراحتی پریدم روی اسب و افسارشو محکم گرفتم. اونقدر حرص داشتم که نمیفهمیدم چجوری دارم میرم یا کجا دارم میرم. فقط دوست داشتم برم. روستا کوچیک بود و برای همین خیلی زود خونه سالارخانو دیدم. اسب بستم به ستون چوبی و با ناراحتی رفتم داخل. صدای ناله های گلبیبی می اومد. چقدر دلم براش میسوخت. رفتم توی اتاق و گفتم سلام خانم، خوبید؟ دراز کشیده بود و به سختی حرف میزد. چقدر دلم براش میسوخت. تو همون حالت زیر چشمی نگام کرد و گفت سلام دخترم، تو دختر سهرابی؟ بله. چقدر شبیه به پدرتی. همه همینو میگه. بیا جلوتر ببینم. ناله میکرد و من دوست داشتم یه کاری براش انجام بدم. واسه همین گفتم خانم جان، چیزی میخواید براتون بیارم؟ صدای من اذیتت میکنه؟ نه اصلا. نمیدونم چی به پشتم گیر کرده که درد میکنه. میتونی کمکم کنی؟ سر خیز برداشتم سمتش و گفتم بله حتما و به سختی به پهلو خوابوندمش. اما با دیدن زخم روی پشتش یهو دلم ریش شد. از بالا تا پایین زخم بود و من نمیدونم کدوم از خدا بی خبری کش تنبونشو گذاشته بود روی محل زخم که داد بینوا رو در آورده بود. کش شلوارشو بردم پایین‌تر و گفتم کی لباستون رو عوض کرده؟ نمیدونم. یکی از همین کلفت نوکرا بود. برای زخمتون دارو ندادن؟ مرمر ازم پرستاری میکنه. داروها رو هم همونجا میذاره. میتونی برام بزنی؟ البته اگه دلشو داری. بله حتما. بدت نمیاد؟ نه برای چی؟ الان داروتون رو میزنم. در ظرفی که نشون میداد و باز کردم. بوی تند الکل خورد زیر دماغم. اول نصیب بود بالا بیارم. حرف گلبیبی اما حواسمو پرت کرد. مرمر هم پرستار منه هم شوهرم. و به طعنه خندید. از اون خنده های تلخی که دلت میسوزه. همونطور که ظرف زمادو نگاه میکردم گفتم حتما برای شما هم خیلی سخت بوده. آهی کشید. بله. اولش اونقدر مریض نبودم. فقط یه زمین خوردن ساده بود. بعدش دیگه یه جانشین شدم و دیگه هرگز نتونستم بلند شم. اینو گفت و چند باری نفس عمیق کشید و گفت بوی دریا میدی. شرمنده خندیدم و گفتم نه، رودخونه بودم. تنهایی. خسروخان با من بودن. رفتم تو آب چند تا ماهی گرفتم. از این کارایی که آدم تو جوونی میکنه. وای که چقدر دلم برای دیدن دریا و رودخونه تنگ شده دختر. اینا رو گفت و 2 سرفه از ته دل کرد و درد سینه‌ای که خسخس میکرد ساکتش کرد. یه حال بدی بهم دست میداد از اینکه بخوام به زخماش دست بزنم. اما خب دلم هم براش میسوخت. دستمو به دارو زدم و زدم به پشتش. اما تا انگشتم بهش خورد دادش رفت توی آسمون. بی دلیل مشکوک شدم. اون چه دارویی بود که آرومش نمی‌کرد و بیشتر داشت دردشو به جون نحیفش تحمیل می‌کرد؟ چرا سالارخان طبیب درست درمون برای زنش نمی آورد؟
تو همین افکار بودم که چشمم به آفتاب یه گوشه اتاق افتاد و گفتم خانم جان، من برم لباس عوض کنم، برمیگردم پیشتون. پا تند کردم سمت اتاق و سری لباسامو عوض کردم. بعدم دور و بر رو پاییدم تا کسی نباشه و از توی وسیله هام داروی خواب آور خودمو برداشتم. توی اون 1 سال اندی که پیش زیور کار کرده بودم اونقدر از این داروی خواب آور استفاده کرده بودم که دیگه کامل میدونستم چقدر ازش میتونه یک نفر رو برای چه مدت خواب کنه. حقیقتش این خواب آور رو میترسیدم جایی بذارم و کسی ببینه و آبروم بره. واسه همین هر جا که میرفتم ته لباسام لابلاشون قایمش میکردم. و از قضا الانم همراهم بود. یه لیوان آب برداشتم و کمی از اون پودر رو داخلش حل کردم و بردمش توی اتاق. هنوز کسی نیومده بود اونجا. مرمرم معلوم نبود کجاست. کنار گلبیبی نشستم تا آبو بدم دستش که گفت نمیدونم خواهرم کجا مونده. قرار بود بیاد که تا وقتی ییلاق هستیم پیشم بمونه. با تعجب گفتم خواهرتون؟ بله، اسمش مونسه. نگاش کردم و گفتم مونس خانم خواهر شماست؟ بله، میشناسیش؟ آره، چقدرم خانم باوقاری هستن. من و مونس تنی هستیم. از یه پدر و مادریم، اما خواهر برادر ناتنی هم داریم. گفتم خدا حفظش کنه. بیاید این آبو بخورید. ناله کنم به زور لیوان آبو سر کشید و گفت آخیش، یه لیوان آب خنک به دلم مونده بود. دلم به حالش سوخت و گفتم آخه چرا؟ مگه آب سرد براتون بده؟ نه دخترم، چه بدی؟ اما اختیار آدم که دست حبوش بیفته دستور میده به جای آب به آدم زهر هلاهل بدن. الهی هیچ وقت تجربه نکنی. لیوانو از دستش گرفتم و گفتم چرا به مجید خان نمیگید؟ مجید؟ بله، خیلی وقت درست حسابی ندیدمش. البته حقم داره. گفتم برای چی حق داره؟ شما مادرشید، باید بهتون سر بزنه. تو بچگیاش اصلا مادر خوبی نبودم. نگید این حرفو. شما به این خانومی، آخه مگه میشه؟ میشه دخترم. همش میذاشتمش پیش خدمه عمارت و میرفتم مهمونی. بچم پیش دایه بزرگ شد. انگار مادر نداشت. جوان بودم و سرم پر از باد. ولی وقتی شوهرم دست سیما رو گرفت و با شکم باد کردش بهم گفت صنمه، فهمیدم باید بچسبم به شوهر و خون زندگی و فهمیدم از مهمونیای زنونه هیچی در نمیاد. شنیدم رابطتون با سیما خانم خوب بوده. مجبور بودیم با هم سر کنیم تا شوهرمون سومی رو نیاره سرمون. خبر نداشتیم همین خدمتکار بیخ گوشمون میشه بلای جونمون. مرمر خانم. بله دخترم، سرتو درد آوردم. اینو گفت و چشماشو بست. نفس راحتی کشیدم و گفتم آخیش، یه ذره بدون درد بخواب خانم. چقدر گناه داری تو. چطور این بلا سرت اومده؟ اینا رو گفتم و سری از جان بلند شدم. از پنجره بیرون رو نگاه کردم. خبری نبود. فقط چند تا خدمه در حال رفت آمد به مطبخ و توی حیاط بودن. در اتاق رو هم که نیمه باز بود نگاه کردم و کسی رو پشتش ندیدم. واسه همین لیوانی که براش توش آب آورده بودم و با یه ذره آب تمیز شستم و آب و گوشه اتاق ریختم و سری از آفتابی که اونجا بود ریختم داخل لیوان و با شنیدن صدای پای اسب سری دویدم بیرون. حدس می‌زدم خسروخان باشه و حدسم هم کاملا درست بود. لیوانو زیر لباسم قایم کردم و دویدم سمتش. یه لحظه وقت دارید خسروخان؟ با سر جواب مثبت داد. بردمش یه گوشه و آروم لیوانو از زیر لباسم در آوردم و دادم دستش. این چیه؟ این کاسه داروی زخم گلبیبیه. این لیوانم آبیه که داخل آفتابه بود. ببرید به یه عطاری، طبیبی، چه میدونم. اینجا چی پیدا میشه؟ به یه نفر نشون بدید. حالیش میشه تو اینا چی؟ از کجا برداشتید؟ از اتاق گلبیبی خانم. باور کنید این تو یه چیزی هست. انگار یکی میخواد شکنجش کنه. زن بیچاره از در زمین و چنگ میزنه. گیرم که فهمیدیم. بعدش چی؟ یعنی چی که بعدش چی؟ خوب میفهمیم کار کیه. شاید اصلا آشنا بود. هان. خسرو به ظرف نگاهی انداخت و گفت شما دیگه کاری نکنید. به هیچ کس حتی طلعتم چیزی نگید. من باید جایی برم. اینو گفت و از در خارج شد. بعد از رفتنش از توی کیسه باقی ماهی‌ها رو بردم دادم به آشپز تا سرخ کنه و برای گلبیبی ببرم. غروب بود که ظرف ماهی به در اتاقم رسید. لباسامو مرتب کردم و ظرف ماهی رو از خدمه گرفتم و رفتم سمت اتاق گلبیبی در زدم و وارد شدم. تازه از خواب بیدار شده بود و لبخند کمرنگی روی لباش بود. خوب خوابیدید؟ عالی بود دخترم. اصلا انگار بیهوش شدم. بدون درد، بدون ناراحتی. 13 ساله که اینجوری نتونسته بودم بخوابم. خب خدا رو شکر. پا قدمم واسهتون سبک بوده.
خندید و گفت این چیه دستته؟ براتون ماهی آوردم. کمی توی جاش جابجا شد و من نشستم کنارش. ماهیا رو دونه بدونه تیغاشونو گرفتم و آروم توی دهنش میذاشتم و میگفتم من چند ماهی پرستار مادرم بودم. واسه همین میتونم ازتون مراقبت کنم. نگرانی هیچی نباشید. با چشماش مهربون نگام کرد. مریضیش چی بود؟ زاتوریه. الان حالش چطوره؟ عمرشو داد به شما. آخرای عمرش مخدر رو با یه داروی دیگه قاطی میکردیم و میریختیم تو غذاش تا بخوره. وقتی میخورد تخت میگرفت میخوابید. یعنی راه دیگه ای نداشتیم. طبیب جوابش کرده بود و مجبور بودیم یه جور دردش آروم کنیم. چشماشو روی هم گذاشت و گفت برای مادرت متاسفم که اینجوری شد. ممنونم. من مادرتو یادم دختر. خیلی زن صاف و ساده ای بود. تو هم خیلی به اون شباهت داری. از چه نظر؟ لبخندت، برق چشمات. دلم از این حرف شاد شد و خندیدم. ممنونم ازتون. شما هم به من حس بودن کنار مادرمو میدید. حرفم تموم نشده در به صدا در اومد و بعد صدای مجید خان بلند شد. هستی؟ سلام پسرم. هستم. بیا که مهمون دارم. اخمالود وارد شد و گفت کیه؟ اما به محض اینکه منو دید اخم شدیدتر شد. مشکلش با من چی بود؟ عجب آدم نچسب و گنده دماغی. بلند شدم و گفتم ببخشید من دیگه میرم. پسرم این دختر اومده بود به من سر بزنه. ماهی واسم آورد. یادته میرفتیم کنار رودخونه ماهی میگرفتی و همونجا کباب میکردیم و میخوردیم. ظرف ماهی رو جلوتر گرفتم و گفتم بفرمایید. هنوز داغه. نمیخورم. من میرم توی اتاقم. کارم داشتی صدام بزن. اینو گفت و رفت. همینقدر بیروح و بی احساس بغض گلبیبی رو از توی صورتش میخوندم. واسه همین نشستم کنارش و گفتم میخواید از این ماهی باسم بخورید؟ نه دخترم. براش میبری تو اتاقش. ولی اگه دعوام کرد چی؟ نمیکنه. ببر بذار روی میزش. چشمی گفتم و بلند شدم. گفتم چشم چون زنی بود که به نظرم در آستانه مرگ قرار داشت و شاید آرزوش بود برای پسرش دوباره ماهی درست کنه و کنارش بشینه و با هم غذا بخورن. ولی خدا میدونست که باهام یاری نمیکردن. مجید خان مرد خشن و زورگو و بی تربیتی بود و این هیچ جوره تو کله من نمیرفت. خودمو مقابل در اتاقش دیدم. در زدم و گفت بیا تو. وارد شدم. پشت میز کارش نشسته بود. اینو مادرتون براتون فرستادن. بذارش رو میز. گذاشتم و گفتم من با اجازهتون میرم. به سلامت. خشک و رسمی و بیرو. از اتاقش بیرون رفتم و دهنمو کش کردم و گفتم به سلامت. مرتی که یه بد اخلاق. قدممو تند کردم به سمت اتاقم و در و پشت سرم کوبیدم. اصلا نمیفهمم چرا آقا جانم فکر میکرد من اگه با اینا بیام یه ایلاق بهم خوش میگذره. نکنه میخواست منو از سر خودش باز کنه. کاش لااقل میتونستم این مدتو با خانواده حسین علی خان بگذرونم. هم نازمو میخریدن، هم میتونستم با دختراشون سرگرم باشم. هرسی پایین دامنمو تکون دادم و گفتم این طلتم معلوم نیست کجا رفته است و پیداش نیست. واسه همین از اتاق بیرون زدم و خواستم برم تو حیاط قدم بزنم و همین که طلت رو پیدا کنم که صدای مرمر از سالن اومد. چکاوک جون. بیرون رفتم و گفتم سلام مرمر خانم. بله. ببخشید امروز تنهات گذاشتم. حواسم ازت پرت شده بود. رفته بودم چند تا کار انجام بدم و برای آخر هفته مهمونامو دعوت کنم. فردا خواهر گلبیبی میاد عیادتش. تو هم اگه مثل من حوصله سر میره از دیدن اینا میتونی بیای بریم حموم نمره. با زنای دیگه کلی بهمون خوش میگذره. زیر لب تشکری کردم و خواستم برم که گفت واسه آخر هفته لباس داری؟ بله دارم. اگه نداری بیا من بهت میدم. و چشمکی زد و ادامه داد شاید مادر شوهر آینده تو همین مهمونی باشه. گونه‌ام از خجالت سرخ شد و اونم بی خداحافظی رفت. من دیگه از مرمر داشت بدم میومد. یعنی حقیقتاً از روز اولی که دیدمش همچین مهرش به دلم نشست. اون پرستار گلبیبی بود و شاید تموم این مشکلات زیر سر اون بود. ذهنمو از مرمر و مسائل حاشیه‌ایش خالی کردم و از فکر این که مونس خانم مهربون داشت میومد پیشمون قلبم پر از شادی شد. آخه چقدر تو دل برو و دوست داشتنی بود اون زن که حتی فکرشم شادم میکرد. صبح اول وقت به طلعت گفتم میرم حموم. واسه همین دوتایی بخشه بستیم و راهی شدیم. وارد حموم که شدیم سفارش کردم دلال تنمو حسابی بشوره و بماله. بعدش هم موهامو گیسه بلندی کردم که تا پایین کمرم میرسید. طلعت موقع برگشتم با لبخند نگام کرد. میگم خانم جان مطمئنید از آقا سیاوش خوشتون نمیاد؟ خودمو زدم به اون را و گفتم
چطور؟ آخه مادرش داره میاد و شما هم این همه به خودتون رسیدین. پس اگه خودش بیاد چی کار میکنید؟ نه خیرم. من فقط از مونس خانم خوشم میاد. چی کار به سیاوش دارم؟ ولی اینجور که به خودت رسیدی داری یه کاری میکنی اونم از تو خوشش بیاد. طلعت میشه اینقدر اذیتم نکنی؟ ریز ریز خندید و دستشو جلوی دهنش گذاشت و گفت بله میشه. لال میشم. لال نشو. به جاش یه کاری واسم بکن. چه کاری؟ یه مدت اتاق گلبیبی رو زیر نظر بگیر. خانم جان فراموشش نکردی هنوز؟ نگفتم ولش کن. چرا؟ ولی دلم آروم نمیگیره. چشم. من تو کاراشون کنکاش میکنم. ولی شما هم بد به دلت راه نده. اومدی 2 روز سفر کیفشو کن. چی کار داری تو اون خونه؟ چی میگذره؟ من اگه خودمو مشغول نکنم فکر مشکلات خانواده‌ام منو از پا در میاره. دستی به پشتم کشید و با مهربونی گفت این رنگ لباس چهره‌تون رو معصوم‌تر میکنه. مطمئنم حسابی تو چشم میایید امروز. یه چیزی بگم به هم نمیخندی طلعت؟ نه. دیروز سیاوش رو دیدم کنار رودخونه. بی خیال بود. اصلا انگار نه انگار که منو دیده بود. ابرو بالا داد و گفت بی خیالیش اذیتتون کرد. آره طلعت، خیلی زیاد. هر چقدرم که از این ازدواج پشیمون شده باشه نباید اونطوری با من رفتار میکرد. چی بگم خانم جان؟ حالا بذارید یه مدت بگذره ببینیم جریان از چه قراره. شایدم میخواسته اینجوری بهتون بفهمونه که از حرفایی که بهش زدید ناراحته و چقدر رنجیده خاطر شده. گفتم من از فتنه خانم بزرگ میترسم تهش یه جوری بشه هممون رسوای عام و خاص بشیم. خدا بزرگی نمیشید انشاءالله. قدم زنون تا خونه رفتیم و من از ذوق دیدن مونس خانم آروم و قرار نداشتم. کفشای مهمونا رو که پشت در اتاق گلبیبی دیدم ذوق زده شدم. ولی زشت بود یهو برم داخل خلوت خواهریشونو به هم بزنم. واسه همین تک سرفه‌ای کردم و آروم به در زدم و گفتم گلبیبی خانم سلام. چیزی احتیاج ندارید؟ طلعت در گوشم سمسمه کرد بلا گرفته چه زبونی هم بلده بریزه. گلبیبی با ذوق صدام کرد و من بی توجه به حرفای طلعت رفتم داخل و آروم سلام دادم. مونس خانم با چشمای اشکبار کنار خواهرش نشسته بود. به اونم سلام دادم. با دیدن من چشماش برق زد و با شادی بلند شد و گفت سلام دخترم. سلام تاج بانو. سلام ماه بانو. این طرفا. گلبیبی اما به جای من جواب داد با ما اومده سفر یکم حالا هواش عوض شه. آقاشونو به ما سپرده. مونس خانم نگاهی به خواهرش انداخت. من نمیدونستم. با خودم گفتم یعنی سیاوش مادرش نگفته بود منو با خسرو دیده؟ و به زبون گفتم خوبید مونس خانم؟ خانواده خوبن؟ بله عزیزم همه خوبن. دلتنگ تو ان جان دلم. بیا بشین ببینم. مزاحمتون شدم. گلبیبی سر تا پامو نگاه کرد و گفت حمام بودی دخترم؟ بله. کاشکی بود یه بار منو تر و تمیز میکرد. بی هوا گفتم میخواید من تنتون رو بشورم؟ هر دو برگشتن سمتم و من انگار چه حرف زشتی زده باشم گفتم حرف زشتی زدم؟ مونس خانم با لبخند نگام کرد. نه دخترم. ولی آخه تو برای چی بشوری؟ این همه خدم و حشم تو این خونه و این همه پولو بریز و بپاش. نه من مادرم هم خودم همون میکردم تو خونه. واسه همین گفتم. مونس خانم چشماش برقی زد و گفت پس اگه اینجوریه بذار بگم آب گرم کنن دوتایی با هم آبجیمو بشوریم. گفتم بگید لگن و لگنچه هم بیاره. باشه دخترم. مونس خانم رفت و من دستم به دکمه‌های پیراهن گلبیبی رفت که گفت تو دختر خیلی خوبی هستی. الهی عاقبت به خیر بشی. خواهش میکنم. این چه حرفیه؟ مونس خانم برگشت و گلبیبی مخاطب قرارش داد. از وقتی چکاوک به هم سر میزنه انگار دردام کمتر شدن. الهی شکر آبجی. لابد داری خوب میشی. چی بگم خواهر؟ شاید فقط یه بار بتونم روی پای خودم راه برم دیگه هیچی از خدا نمیخوام. میری آبجی. راه هم میری. نگران نباش. مونس خانم کمک کرد لباساشو در آوردیم. یه پارچه زخیم کف اتاق پهن کردیم و گلبیبی رو روی زمین دراز دادیم. آب گرمم رسید و همزمان طلعت رو صدا کردم برای کمک رو شروع کردیم. منی که تجربه پرستاری از مادرم رو داشتم آروم از جلو نشستم و مونس خانم از پشت سرش اونو گرفت تا زخماش آسیب نبینن و دیدم که چشماش روی زخم تن خواهرشه و ریز ریز داره اشک میریزه و با دیدن این صحنه دلم به درد اومد. سرشو دوتایی آب زدیم و با صابون مراغه شستیم و خلاصه حسابی تمیزش کردیم. بعد از شستنش خدم سری اومدن و کف اتاقو تمیز کردن.
گل بیبی هم به ساعت نکشیده تر و تمیز سوی تختش دراز کشیده بود. نفسی از سر آسودگی کشید و گفت آخیش راحت شدم. دستتون درد نکنه. الهی خیر ببینید. مونس خانم نگاش کرد و گفت عافیت باشه آبجی. میگم زخم پشتت چه کم شده؟ راست میگی؟ از این داروی جدیده. چشمای مونس خانم آشکارا دروغ میگفت و من دلم به حالش بدجوری میسوخت. لباسای تر و تمیز و فاخرم و ریخت و قیافه مرتبم چنان بعد از حمام دادن گل بیبی در هم آشفته شده بود که مجبور شدم اجازه بگیرم برم اتاقم تا عوضشون کنم. وقتی در رو بستم به حال گل بیبی بینوا و خواهرش شروع کردم به گریه کردن. دائم زهرا می اومد جلوی چشمم. به آسمون نگاه کردم و گلایه وار گفتم آخه این آقا جون منو فرستاد سفر دلم باز شه یا غمباد بگیرم. جیگرم سوخت به خدا. با همون حال لباسامو عوض کردم. اما دیگه رمقی نداشتم که برم پایین. واسه همین نشستم توی اتاقم و از پشت پنجره به رفت و آمدا نگاه کردم که در اتاق به صدا در اومد. بله، مونسم. بفرمایید. از جا بلند شدم و در رو به روش باز کردم. وقتی وارد شد نگاهی به دور تا دور اتاق انداخت و گفت اینجا رو به تو دادن؟ بله. خیلی خوب. دخترم، اومدم ازت تشکر کنم که امروز کمک کردی. اگه تو نبودی من از پسش بر نمی اومدم. نمیدونم هم این همه خدمتکار اینجا دارن چی کار میکنن. اصلا پول میگیرن که چی کار کنن. وقتی به خانم خونه رسیدگی نمیشه یعنی یه جای کار میلنگه. گفتم چی بگم؟ خواهش میکنم. کمترین کاریه که در ازای مهمون نوازیشون میتونستم انجام بدم. دستمو گرفت و رفتیم پشت میز نشستیم که گفت بشین باهات کار دارم. بفرمایید. نمیدونم کدوم از خدا بی خبری برای مادر شوهرم خبر برده که تو از سیاوش بزرگتری. دلم با این حرفش یان ریخت. اون از خدا بی خبر خودم بودم که لگد زدم به بختم. واسه همین سکوت کردم تا ببینم دیگه چی میگه. اولش به من گفتن. گوش نکردم و حالا خبر به گل دست خانم رسیده. اونم ولکن ماجرا نیست. تصنعی لبخند زدم و گفتم خب ایرادی نداره. بالاخره پیش اومده. با تعجب نگام کرد و گفت آخه اصلا اینطور نیست دخترم. حقیقت نداره. هرچی هم بهشون میگم سیاوش من 5 ساله بوده که تو به دنیا اومدی قبول نمیکنه. گفتم شما تولد منو یادتونه؟ دورا دور خبرشو شنیده بودم. اون زمان رابطه ما با سهراب خان شکراب شده بود. بله، لابد به خاطر به هم خوردن نامزدی. آره دخترم. خلاصه منو حلال کن. به زور و با صدایی که انگار از ته جا در می اومد گفتم نه، خواهش میکنم. حتما قسمت هم نبودیم. و دیگه بیشتر از این نتونستم بگم چون بغضم میترکید. دلم توی سینم میکوبید و میترسیدم رسوا بشم. مونس خانم که انگار حال خودشم تعریف چندانی نداشت گفت مراقب خواهرم هستی؟ بله. تا زمانی که اینجا باشم حتما مراقبشونم. ایشون مثل مادرم برام عزیز هستن. وقتی تو هستی خیالم راحته. نگران هیچی نباشید مونس خانم. مونس خانم کمی دیگه پیشم نشست و یکم از این ور و اون ور حرف زد و بعد منو تنها گذاشت و رفت. پشت سرش آه کشیدم و رفتم پشت پنجره و با خودم زمزمه کردم آخه دختری احمق، خودت رفتی به همش زدی. دیگه چه مرگته؟ لابد چند روز دیگه برای زهرا پا پیش میذارن. بی خود نبود منو به خسرو میچسبون. با همین افکار گیره مومو باز کردم و گیسمو افشون کردم. چند دور دستم پیچیدمش و به حالت گوجه پشت سرم بستمش. دل و دماغی نمونده بود واسم و فکر این که سیاوش بشه شوهر زهرا و من مدام باید اونو پیش زن دیگه ای میدیدم داشت دیوونم میکرد. اما کمی بعد که سبکتر شدم تو دلم گفتم از اولشم زهرا از این خانواده خوشش اومده بود. خوشبخت بشن و اشکام شروع به ریختن کردن. با خودم گفتم زده به سرت چکاوک. نشستی با خودت حرف میزنی. حرفم تموم نشده خسروخانه توی حیاط دیدم. آشفته به نظر میرسید. اما ترجیح دادم تنهاش بذارم و اینقدر دور و برش نپلکم تا خدای نکرده کسی فکر اشتباه نکنه. غروب که شد مونس خانم رفته بود. مردا هم بیرون بودن. منم که حوصله‌ام سر رفته بود گفتم بذار برم برای مهمونی آخر هفته کمک کنم. مرمر تازه از همون برگشته بود و تا منو دید ذوق زده شد و گفت وای چه خوب کردی اومدی. بیا ببین این رومیزی قشنگه. گفتم اتفاقا اومدم ببینم کمک نمیخواید. چرا دیگه؟ میگم بیا این رومیزی‌ها رو تو بچین. به نظر شربت و شیرینی و میوه کافیه یا بگم چیز دیگه‌ای هم درست کنن؟ بله مرمر خانم، کافیه. گوشه رومیزی رو گرفتم و پهنش کردیم روی میز.
تا آخر هفته خودم با کارای مهمونی سرگرم کردم تا یادم بره مونس خانم چیا بهم گفته. اما مگه میشد؟ تا همه جا ساکت میشد قیافش میومد توی ذهنم. کاش هرگز با زیور خانم آشنا نمیشدم و اینجوری به زندگیم گند نمیزدم. وسوسه درآمد زیاد، حرفای قشنگ زیور خانم و منی که از شرایط خونه به سطوح اومده بودم قانعم کرده بود تا در ازای پول شرفمو بفروشم. اما بازم جای شوک داشت که هیچ وقت زیر بار نرفتم تا خدای نکرده دخترونگیم رو هم بفروشم. اما این افکار دیگه چه سود؟ اون روزا برای اینکه این دل بی‌صاحب آروم بگیره به خودم میگفتم بالاخره یه خری پیدا میشه که منو بگیره و از اینجا ببره. یه آدم که 7 فوش غریبه باشه و 1000 فرسخ اون طرفتر خونش باشه. یه شب قبل از مهمونی بود و من شب و زود خوابیدم تا برای مهمونی فردا آماده بشم. از صبح تمام فامیلای سالارخان دونه بدونه قدم به اتاق مهمون گذاشتن و هر کس جایی نشست. چند تا خانم مطربم اومده بودن بالای مجلس نشسته بودن تا با دف زدن و شعر خوندن مجلس رو مستفیض کنن. آروم کنار مرمر خانم نشستم. اما طلعت انگار آروم و قرار نداشت و از اتاق بیرون رفت. نمیدونستم چش بود که خوب دل به کار نمیداد. حتی نمیدونستم چرا خسروخان دیگه سراغمو نمیگیره. چقدر فکر و خیال الکی توی سرم داشتم. همه جای مهمون خونه رو از نظر گذروندم و وقتی دیدم هیچ کسی رو نمیشناسم سرمو پایین انداختم تا به دف زنا و مطرب گوش بدم که یه دفعه زنی صدا کرد گل دست خاتون اومدن، راهو باز کنید. اسم مادر شوهر مونس خانومو شنیدم. سرمو بالا کردم. همراه با زن دیگه‌ای وارد شدن و توی بالاترین نقطه مجلس نشستن. مرمرم بلافاصله دستور داد چند جور میوه و خوراکی واسهشون فراهم کردن. با آمدنشون زمزمه‌ای بین زنای مجلس افتاده بود. به صداها خوب گوش میدادم بلکه چیزی دستگیرم بشه. یکی از افسانه که طلاق گرفته بود میگفت و دیگری از غیبت مونس خانم و اون زنای ته مهمون خونه از روابط عجیب خانواده حسین علی خان و سالار خان و افسانه با هم میگفتن. یکی که کنارم نشسته بود ازم پرسید تا الان ندیدم دخترم، تو بچه یکی هستی؟ گلویی صاف کردم و گفتم من نوه باقر خانم. باقر خان که نوه دختر نداشت، دختر سهراب خانم. هر دو زنی که کنارم بودن ابروهاشون بالا رفت و یه جوری به هم نگاه کردن و یکیشون آروم زیر گوش اون یکی گفت این همون بچه است که زندگی افسانه رو به هم ریخت. اما اون یکی سری بهش گفت ساکت باش زن. از شنیدن حرفاشون دلم به آشوب افتاده بود. من زندگی افسانه رو به هم ریخته بودم، اصلا به من چه ارتباطی داشت؟ واسه همین آروم پرسیدم من اصلا دنیا نیومده بودم اون زمان. اون یکی که خیلی فضول و سمج بود با ذوقی که انگار چه خبر مهمی میخواست به گوشم برسونه گفت